از آینه نقره خیره شدم به تصویر مردی که با اخمایی در هم کنارم نشسته بود و منتظر تموم شدن خطبه عقد بود. از استرس و نگرانی داشتم بالا می آوردم. تمام تنم عرق کرده بود. نفسم بالا نمی اومد. دوست داشتم هر چه زودتر این نمایش مسخره تموم بشه و من از اون 4 دیواری که شده بود زندانم فرار کنم. خطبه عقد من خونده شده بود و بعد از 3 بار با نیشگونای سفتی که زن آقام از بازوم گرفته بود با صدای خفه‌ای بله گفته بودم و حالا همه منتظر شنیدن بله داماد بودن. عاقد که ساکت شد با نگرانی زل زدم به صورت در هم داماد. قول داده بود بله بگه. قول داده بود این بی‌آبرویی رو گردن بگیره. حس می‌کردم زمان متوقف شده. صدای پچ‌پچ‌ها آزارم میداد. نگاهش که تو آینه افتاد به چشمای پر از اشکم آهسته لب زدم. تمومش کن. التماست میکنم. دستشو مشت کرد و از جا بلند شد. پچ‌پچ‌ها اوج گرفت. اشک نشست روی گونه‌ام وقتی با صدای بلندی گفت نه، من این عقدو قبول ندارم. بعدم 2 چشم بر هم زدنی از مجلس بیرون رفت. همه زنا آزارم میداد. دلم میخواست همونجا به زندگیم پایان بدم. چون شک نداشتم اگه پامو از اونجا بیرون میذاشتم برادرای خوش غیرتم زندم نمیذاشتن. حوری زن آقام خم شد و تو گوشم زمزمه کرد امشب جنازت از این خونه بیرون میره. ببین کی گفتم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. بعدم سعی کرد مهمونایی که از دور و نزدیک واسه عقد دختر خان اومده بودن رو مجاب کنه که هر مشکلی بوده از طرف داماد بوده، که دختر هووی جوونش عین برگ گل پاکه، جوری که آبروی شوهر و پسراش حفظ شه. در نهایت کمتر از نیم ساعت بعد سالن بزرگ خونه خالی شد، خالی از مهمونایی که واسه خوردن شام عروسی اومده بودن و من با لباس شیر رنگی که یادگار مادرم بود مات و مبهوت روی صندلی نشسته بودم. حوریه میرفت و میومد و منو خفت میداد. گور به گور بشی که آبرو واسمون نذاشتی. فکر کردی بعد این رسوایی ما میتونیم سرمونو تو این ده بالا بگیریم؟ کاش همون روزی که مادر سقط شد تو هم باهاش میمردی تا اینقدر ما رو عذاب ندی. 4 صباح دیگه که شکمت بالا اومد چه خاکی به سرم بریزم. نزدیکم شد. نیشگون سفتی از بازوم گرفت و همزمان چنگی به موهام زد و با حرص و خشم گفت بگم این تخم حروم رو کی تو شکم دختر خان کاشته؟ هان، حرف بزن. چرا لالمونی گرفتی؟ ای خدا از رو زمین برت داره. بعدم یکی کوبی تو سرم و مشغول نفرین کردن ایل و تبار مادرم شد. با گریه خیره شدم به سفره عقدی که واسه بستن دهن مردم انداخته بودن. وگرنه به قول حوریه لیاقت یه هل پوکم نداشتم. جرأت نداشتم کلمه‌ای حرف بزنم. اونقدر گناه کردنم بود که مجبور به سکوت بودم. خونه که خالی از مهمون شد وقت ترسیدن بود. 3 تا برادر بزرگتر از خودم داشتم که اگر تا اون روز زندم گذاشته بودن فقط از ترس آبروشون بود. به قول احمد حقم این بود که سرمو بذارن لب باغچه و گوش تا گوش ببرن. بابا خان هم دست شسته بود از تک دخترش و سرنوشت منو به دست برادرای بیرحمم سپرده بود. صدای فریاد احمد که به گوشم رسید از ترس تو خودم جمع شدم. حوریه در سالن باز کرد و با خشم گفت صدا تو بیار پایین احمد. میخوای اهل ده رو خبر کنی از بی‌آبرویی این دختر؟ از تخم حرومی که تو شکمشه؟ بعد جواب قوم زن تو چی میدی؟ اگه نامزدی محمود به خاطر این بی‌ناموسی به هم بخوره چی؟ احمد با خشم گفت تو بگو چی کار کنم ننه؟ بگو با این لکه ننگ چه کنم؟ میخوای بی غیرت باشم و سکوت کنم؟ حوریه صداشو پایین آورد و گفت قابل خبر میکنی. خودم یکی رو سراغ دارم که دهنش قرصه. میگیم بچه رو سخت کنه. نمیذارم آب از آب تکون بخوره. خودت میدونی چشم دیدن دختر هوویی که تا زنده بود سوگلی آقات بود رو ندارم. میدونی که از شباهت این دختر به اون مادر افریتش چقدر بیزارم. اما مرگ تقاص این دختر نیست. بچه رو سخت میکنی. آبا که از آسیاب افتاد خبر میدم عموم بیاد عقدش کنه. بره ده بالا با عزت زندگی کنه تا قدر عافیت بدونه. عزت عموی حوریه پیرمرد 70 ساله‌ای بود که 1 ماهی میشد زن دومش فوت کرده بود و حوریه مدام تهدیدم میکرد که آخرش منو به عقد اون در میاره. احمد مشتی به در کوبید و گفت چرا قابله بیا سختش کنه؟ میخوای آتو به دست مردم یاوه‌گو؟ مگه ما مردیم؟ خودمون اون بچه حرومزاده رو میکشیم پایین. اینو گفت و با دست حوریه رو عقب کشید و همراه محمود به سمتم حمله ور شدن.
جیغی کشیدم و سعی کردم از دستشون فرار کنم، اما تو اون زندون لعنتی من جایی واسه رفتن نداشتم. در نهایت احمد از پشت بازومو گرفت و اسیر شدم تو حصار دستای مردی که قرار بود پناهم باشه، برادرم باشه، پشتم باشه. مردی که یه بار پای درد و دل یه دونه خواهرش ننشست، یه بار نخواست بشنوه که چی شد این بلا سر خواهرش اومد. لگدای محکم محمود به شکمم میخورد و صدای جیغ و فریاد من کل خونه رو گرفته بود. نفهمیدم چقدر گذشت و چقدر کتک خوردم که یه دفعه کسی محمود عقب کشید و با خشم فریاد زد: ولش کنید، کشتیدش. بازوم از دست احمد رها شد و تن بیجونم روی زمین افتاد. لحظه آخر قبل از اینکه چشمم بسته بشه، چشمم به مردی افتاد که اومده بود تا ناجیم بشه. 3 سال قبل، بهار سال 1335. روی علف‌های تازه‌ای که سیف الله از صحرا آورده بود لم دادم. چشمامو بستم و بوی خوش بهار رو به ریه‌هام فرستادم. با شنیدن صدای گله گوسفند چشمامو باز کردم. احمد در طویله رو باز کرد و تشری بهم زد: یا لازری، بیا گوسفندا رو ببر چرا. سیف الله کار داره. قرقر کنن از جا بلند شدم. وظیفه چرا بردن گوسفندا با سیف الله بود. سیف الله سالها قبل خانواده‌اش سر راه گذاشته بودنش و بابا خان بزرگش کرده بود. اما احمد هر وقت چشم بابا خان رو دور میدید، دستور دادن‌ها شروع میشد. صدق سر مادرش چشم دیدن منو نداشت. نه اون نه محمود. باز میثم که کوچکترین برادرم بود، به واسطه نزدیک بودن سنمون رابطه بهتری با هم داشت. اما احمد و محمود دروغ نبود اگه میگفتم به خونم تشنن. بی‌حوصله به سمت گله گوسفندا رفتم. برفی رو بغل گرفتم و زنگولش رو بستم و در حالی که زیر لب ترانه‌ای زمزمه می‌کردم، گوسفندا رو به سمت صحرا بردم. محل خوبی واسه چرا پیدا کردم و خودمم زیر سایه درختی دراز کشیدم. دستمو زیر سرم گذاشتم و چشمامو بستم. هوای خوش بهار به همراه آفتاب کمی که از لابلای شاخه‌های درخت به صورتم میتابید باعث شد چشمم گرم بشه و به خواب عمیقی فرو برم. با حس کشیده شدن چیزی به صورتم چهره در هم کشیدم و چشم باز کردم. مرد جوونی با نیشی باز بالای سرم ایستاده بود. دستی به چشمای خوابالودم کشیدم و با گیجی نشستم. تو کی هستی؟ مرض داری مزاحمم میشی؟ مرد با صدا خندید و گفت: اومدی گوسفندا رو بیاری شرا یا چرت بزنی؟ دست به سینه با طلبکاری گفتم: به تو ربطی نداره بچه شهری. یالا برو رد کارت. این دشت پر از هم ولایتی های من. اشاره کنم همینجا سر از تنت جدا میکنم به خاطر اینکه مزاحم دختر خان شدی. ابروی بالا انداخت. نگاهی به سر تا پام کرد و گفت: دختر خان؟ از کی تا حالا دختر خان گوسفندا رو میاره شرا؟ گفتم: نه، تو انگار تنت میخوره. سوت مخصوصی زدم و تو چشم برهم زدنی سگ محبوب بابا خان که محافظ گله بود به سمتم دوید. اشاره‌ای به فیلمی کردم و گفتم: هی، مزاحمه. سگ آقامو یه مرد انگلیسی که واسه سفر به ایران اومده بود پیدا کرده بود و قبل از برگشتنش به انگلیس به بابا خان هدیه داده بود. از نژاد سگای سرابی بود و به شدت باهوش و وفادار. و به محض شنیدن حرفم پارس کنان به سمت مرد مزاحم حمله ور شد. مرد که باورش نمیشد همچین کاری باهاش بکنم، وحشت زده عقب دوید و فریاد زد: هی، چی کار میکنی؟ الان میزنه یه بلای سرم میاره. با صدا خندیدم و صداش کردم که بیاد. چند تا واقعه دیگه کرد واسش و با دستور دومم به سمتم دوید. مرد جوان همونطوری که زیر لب فحشم میداد از هم فاصله گرفت. منم با خیال راحت دراز کشیدم و دوباره چشمامو بستم. من زریم، تنها دختر خانه آبادی. خانبابا زن داشت وقتی اومد مادر منو صیغه کرد. حوریه زن خانبابا 3 تا پسر براش آورده بود. اما خانبابا به قول خودش سر پیری با دیدن چشمای شفاف مادرم دل از کف داده بود و زنی که درست 25 سال از خودش کوچیک‌تر بود و صیغه کرده بود تا به نعمت دلش برسه. خانواده مادرم از عشایر بودن. عشایری که هر سال موقع زمستون به سمت زمینای بالای ده می اومدن و اونجا اتراق می کردن. خانبابا هم گلنسا مادرم رو این سرکشی به زمینای آبا و اجدادیش دیده بود. دختر 20 ساله‌ای که درست روز عروسیش شوهرش از دست میفته و عروس نشده بیوه میشه. با آوازه شوم بودنش میپیچه بین عشایر و کسی حاضر نمیشه با زن سیاه وقتی که تو اوج جوونی بیوه شده ازدواج کنه. خانبابا اونقدر دلباخته مادرم بوده که بی توجه به حرفایی که پشتش بوده دست مادر پیرش رو میگیره و میره واسه خواستگاری از دختری که حتی خانواده خودش هم نمیخواستنش. مادرم هم هرچند دلش نمیخواسته زن مردی بشه که میتونسته جای آقاش باشه، اما راه دیگه‌ای جز قبول این ازدواج نداشته.
به هر حال خان بابا خانه 2 آبادی بزرگ بوده و جواب رد دادن به خان کار هر کسی نبوده. مادرم گلنسا تو سال 1318 زن بابا خان شد. از همون اولم بابا خان دست سوگلیشو گرفت و بردش امارت اربابی، کنار زن اولی که چشم دیدن حبوشو نداشت و البته حقم داشت. حوریه دختری که از بزرگون ده بود. وقتی با خبر شد که خان سرش حبو آورده، خیلی تلاش کرد شر حبوی جوونش رو از سرش کم کنه، اما با وساطت آقا و برادراش هم نتونست کاری از پیش ببره و در نهایت تسلیم سرنوشتش شد. 2 سال بعد از ازدواج مادرم و بابا خان من به دنیا اومدم. اسمم و مادرم واسم گذاشته بود، سری. من تابستون سال 1320 به دنیا اومده بودم. مادرم تعریف میکرد و میگفت وقتی به دنیا اومدی انگار دنیا رو به آقا دادن. عاشق دختر بچه ها بود و نهایت آرزوش داشتن یه دختر بود. واسه همینم بعد از تولد من دین و دنیا شده بود گلنسا و زری. همین علاقه شدید بابا خان و توجه زیادش به ما بود که باعث شده بود حوریه و پسراش از ما بیزار باشن. بچگی خوبی داشتم. تا 8 سالگی سوگلی خونه بودم. بابا خان عاشقم بود. مادرم هم جونش بود و زریش. بعد من خیلی تلاش کرده بود که بچه دار بشه، بلکه پسری برای بابا خان بیاره تا به قول خودش در برابر برادرای ناتنیم پشت و پناه هم باشه. اما هر بار حامله میشد تو همون ماهای اول بچهش سقط میشد و هر بار بچه‌ای رو از دست میداد تا مدت‌ها گوشگیر و کم حرف میشد و خان بابا با سخاوتمندی هدیه‌های گرون قیمت براش می‌خرید تا دل گلنساشو به دست بیاره. بچه بودم، اما زیاد از دهن این و اون شنیده بودم که علت سقطای مادرم دعاهایی بود که حوریه براش گرفته بود. عمه طاهره میگفت حوریه میترسه ننت یه پسر برا خان بیاره و پیش چشم خان عزیزتر بشه. واسه همینم مدام از این ده به اون ده دنبال دعا نویسه تا نذاره گلنسا بچه‌ای دیگه به دنیا بیاره. خان بابا زری جان از دهنش نمیافتاد و گلنسا هم جونش بود و تک دخترش. در نهایت 6 ساله بودم که مادرم مریض شد. بابا خان اونقدر عاشق مادرم بود که دست شست از گاراش و دست مادرمو گرفت و برد شهر، از این دکتر به اون دکتر. اما هیچ کسی درد مادرمو نمیفهمید. هیچ کسی نمیدونست مریضی که عین خوره داشت جون مادرم رو میگرفت چیه. عمه معتقد بود همه چیز زیر سر حوریه است. میگفت اونقدر واسه این زن بیچاره دعا گرفت که این بلا سرش اومد و عین شمع داره آب میشه. هرچی که بود در نهایت 2 سال بعد، درست تو اولین روزای 8 سالگی من، مادرم یه شب خوابید و دیگه بیدار نشد. مرگش ضربه بدی به بابا خان زد، جوری که 1 ماه تمام ناپدید شد و وقتی برگشت کل موهای سرش سفید شده بود و چین و چروکای صورتش هم بیشتر از قبل شده بود. بیشتر اوقاتش رو تو اتاق مشترکش با مادرم میگذروند و حتی حواسش به منی که یادگار عشق سر پیریش بودم هم نبود. 1 سالی طول کشید تا بابا خان به خودش اومد و تونست خودش رو جمع جور کنه و امور آبادی رو به دست بگیره. تو ده پر شده بود، خان مجنون شده و بیشتر کارا به دوش شوهرم من بود که یه جورایی دست راست بابا خانم بود. مادرم که فوت شد روزای سخت زندگی منم شروع شد. حوریه چشم دیدنمو نداشت و برادرامم برادری بلد نبودن. حوریه عقده‌های چند سالش رو سرم خالی می‌کرد، از کوتاه کردن موهای بلندی که بابا خان عاشقش بود تا حبس کردنم تو انبار کوچیک خونه. هر وقت بابا خان برای سرکشی به زمینا میرفت خبری از غذا نبود و با وجود سیف‌الله و اختر که کارای خونه رو می‌کردن، حوریه در نبود بابا خان کارای خونه رو هم به دوش من مینداخت و اگه کارو درست انجام نمیدادم نیشگونای سفتی از رون پام میگرفت، جوری که همیشه رون پام کبود بود. خان بابا معمولا بین 2 آبادی در رفت و آمد بود. گاهی میرفت آبادی بالا. 2-3 روزی پیداش نمیشد و حوریه تو همون 3 روز حسابی به خدمت من میرسید. میگفت چشمات عین چشمای مادر بقیهته. برا همین چشم دیدنمو نداشت. با شنیدن صدای سم اسب از خیالاتم بیرون اومدم و چشم باز کردم. همون جوونی که سگمون رو به جونش انداخته بودم با 2 مرد جوون دیگه‌ای سوار بر اسب داشتن اطراف چراگاه از سواری میکردن. نوچی کردم و از جا بلند شدم. حوصله نگاه‌های خیره اون جوون رو نداشتم. واسه همین گله رو جمع کردم و آهسته به سمت عمارت برگشتیم. مدتی از اون ماجرا گذشته بود و خان بابا برگشته بوده. حوریه میرفت و میومد و زیر گوش خان بابا میخون که این دختر دیگه بزرگ شده. سنش داره بالا میره و 2 فردای دیگه هیچ کسی در این عمارت رو نمیزنه. تا خواهان داره بدیمش بره برای خودش تشکیل خانواده بده. صدق سر خان بابا خواستگار زیاد داشتم. اولین روزای 12 سالگیم بود که پسر خاله خان بابا اومد خواستگاریم. اما خان بابا با جدیت گفت سری بچه است و به این زودیا شوهرش نمیدم. میگفت تو رو به کی بسپارم که خیالم بابتت راحت باشه.
اما حوریه دست بردار نبود. انگار جای اونو تنگ کرده بودم تو خونه که هر روز به بابا خان غر میزد. میگفت هم سن و ساله زری بچه بغلشونه. منتها زری هنوز کیف و کتاب میندازه زیر دستش و میره مدرسه. زورش میومد که پسرای خودش 2 کلاس بیشتر درس نخونده بودن و من صدقه سر حمایت‌های بابا خان کلاس 9 بودم. و با وجود اینکه کل کلاسمون پسر بودن، بازم بابا خان اصرار داشت من درسمو بخونم. علت اصلی اصرار حوریه به ازدواجم هم خواستگار جدیدی بود که خودش واسم جور کرده بود. تک پسر خواهرش که چشمای هیزش حالمو به هم میزد. اسمش موسی بود و 30 سال سن داشت و به قول حوریه تا اون سن چشمش هیچ دختری رو نگرفته بود. اما واسه بدنامی موسی به گوش همه رسیده بود و کمتر کسی راضی میشد دخترش رو به اون بده. به قول رازی خانم زن همسایمون، موسی حتی به گربه ماده هم رحم نمی‌کرد. بابا خان درست مخالف این وسط بود، اما هیچ وقت مستقیم مخالفتش رو ابراز نمی‌کرد. فقط میگفت زری هنوز وقت شوهر کردنش نیست. اردیبهشت ماه داشت به آخرین روزای خودش میرسید و من سعی می‌کردم سیاه جلوی چشم حوریه آفتابی نشم تا دوباره بحث شوهر دادنمو پیش نکشه. یادم اون روز بارون شدیدی اومده بود و من داشتم تو حیاط چکمه‌هامو از گل پاک می‌کردم که کسی با مشت به در کوبید. بابا خان تو ایوون نشسته بود و قلیون می‌کشید. صدای زدن در که بلند شد، سیف الله دست از جارو زدن حیاط کشید و به سمت در خونه رفت. کمی بعد صدای آلا به گوش رسید. اهل حجاب کردن نبودم. بابا خان هر از گاهی منو به مهمونیای شهر می‌برد و صدقه سر همون مهمونی‌ها طرز پوششم هم سیاه شبیه روستایی‌ها نبود. فقط وقتایی که از خونه بیرون می‌رفتم، واسه بستن در دهن مردم چارقد بلندی رو موهام مینداختم. صدای آلای دوم که اومد موهام رو پشت گوشم زدم و قد راست کردم. سیف الله وارد حیاط شد و رو به بابا خان گفت: آقا، یه جوونی اومده میگه وقتی تو صحرا اتراق کرده بودن یکی از مردم این ده اسب و دوشه راهشون رو دزدیده. بابا خان اخ می‌کرد و قلیونش رو کنار گذاشت و گفت: بذار بیا تو ببینم چی میگه. با کنجکاوی نگاهی به سمت در حیاط انداختم. کمی بعد همون جوونی که تو صحرا مزاحمم شده بود همراه یه مرد دیگه پشت سر سیف الله وارد حیاط شدن. مرد جوون با تعجب نگام کرد. انگار هنوز باور نکرده بود من دختر خانه آبادیم. پشت چشمی نازک کردم و به امر به بابا خان گفتم: بابا خان، بارون بند اومده. با دخترای رازی خانم میرم صحرا. بابا خان سری به نشونه مثبت تکون داد و اشاره‌ای به جوون کرد و گفت: چی شده جوون؟ اهل کجایی؟ چی شده که گذرت به این روستا افتاده؟ از قدمم رو آهسته کردم تا صدای مرد جوون رو بشنوم. اسمم سیاوش خان. پدرم اصفهانیه و مادرم شیرازی. 1 ماهی هست از اصفهان واسه سفر اومدم این اطراف. دیشب تو صحرا چادر برپا کرده بودیم. مرد جوونی به اسم حبیب اومد و پای بساط عیش و نوشمون نشست. گفت از اهالی این آبادیه. کمی هم شراب با خودش آورده بود. من و 2 تا از رفقام که همراهمن هر 3 یه پیک خوردیم و بعد بیهوش شدیم. چشم باز کردیم نه خبری از اسبابمون بود نه پول و وسایلمون. از اون مردم فقط اسمشو میدونیم. اما بین حرفاش گفت اهل این روستاست. بابا خان با خشم رو به سیف الله گفت: چند تا حبیب تو ده داریم؟ گوشه یه دیواری ایستادم و گوشمو تیز کردم. سیف الله کمی مکث کرد و گفت: 5-6 تایی داریم خان. منتها جز 3 نفرشون باقی سال خوردن. بابا خان اساشو به زمین کوبید و گفت: خیلی خوب، برو هر 3 نفر رو بیار اینجا ببینم این مرد کدومشونو میشناسه. مردم روستای من اهل دزدی و مال مردم خوری نیستن. اگه حرف دروغ باشه واسه سنگین تموم میشه جوون. مرد جوون که حالا فهمیده بودم اسمش سیاوشه کمی دستپاچه شد و گفت: والا خان، من قصد جسارت به شما و مردم آبادی رو نداشتم. شاید اون مردم به ما دروغ گفته باشه. من به چند نفری مشکلمو گفتم، اونا هم گفتن جز خان کسی نمیتونه کمکت کنه. همه از انصاف شما تعریف کردن. پوزخندی به چاپلوسیش زدم و از خونه بیرون زدم. بوی خاک بارون خورده رو به ریه هم فرستادم و همراه دخترای رازیه به سمت دشت رفتیم. وقتی برگشتم خونه که خورشید داشت غروب میکرد. دست گل بزرگی از گلای وحشی دستم بود و از گردش تو دشت حسابی حالم جا اومده بود. وارد حیاط شدم و گلا رو روی تخت گذاشتم. خم شدم تا صورتمو تو حوض وسط حیاط بشورم که صدای صوتی به گوشم رسید. با تعجب قد راست کردم و نگاهی به پشت سرم انداختم. تو چارچوب در یکی از اتاقای پایین که بیشتر برای مهمونا استفاده میشد قامت بلند مردی رو دیدم. چشمامو تنگ کردم و با دقت بیشتری نگاش کردم. همون مرد بود، سیاوش. سرکی به اطراف کشید و وقتی دید کسی تو حیاط نیست به سمتم اومد. اخمی کردم و خواستم به سمت اتاقم برم که جلومو گرفت و گفت: پس راست گفتی که دختر خانی. اما چطور دختر خان گله میبره؟ چرا؟ دست به سینه با خشم گفتم:
تو انگار تنت میخوره. بابا خانم به فهم صد راه دخترش شدی، وسط همین حیات فلکت میکنه. خندید و گفت دختر دهاتی و اینقدر ادا. صدامو بلند کردم و سیف الله رو صدا زدم. به آنی رنگش ورید و تو چشم هم زدنی دوید و برگشت تو همون اتاقی که ازش بیرون اومده بود. سیف الله از اتاقش بیرون اومد و گفت چیزی شده خانم؟ سیاوش هنوز تو چارچوب در بود، اما سیف الله به اون قسمت دیدی نداشت. بدون اینکه به سمتش برگردم گفتم این مفتخورایی که اومده بودن خبر دزدی بدن کجا رفتن؟ سیف الله با تعجب گفت چی میگید خانم؟ همین جوونی که اومده بود و میگید؟ نگید خانم، خانی که از اتاقای پایین رو بهشون داده، صداتون رو میشنون، زشته. شونهی بالا انداختم و گفتم بشنون، اصلا مهم نیست. مفتخور نبودن که نمی اومدن عوض بی‌عرضگی خودشون رو از باباخان من بگیرن. راستش زورم اومده بود که بهم گفته بود دختر دهاتی و پرادا. میخواستم با حرفام حرسشو در بیارم که سیف الله گفت والا حبیب پسر رمضان توی ده نبود، اما جوری که این دوتا جوون مشخصات میدادن احتمالاً دزد مالشون همون پسر رمضونه. واسه همینم خان گفت بمونن همینجا تا حبیب پیداش بشه و برای حساب پس دادن بیاد تا تکلیف این دو جوونم مشخص بشه. با صدای بلندی گفتم من که میگم اینا اومدن واسه مفتخوری، اگرم دزدی بهشون زده خودشون بی‌عرضه بودن. بعدم همونطور که حرفارشون میکردم سرخوش به سمت اتاقم رفتم که قبل از بستن در اتاقم چشمم به سیاوش افتاد که تو چارچوب در اتاقش کماکان ایستاده بود و با خشمی عجیب نگاه میکرد. فردای اون روز صبح زود با صدای فریاد مردی چشم باز کردم. وحشت زده سر جام نشستم و دستی به موهای آشفتم کشیدم. صدای داد و التماس کل عمارت رو گرفته بود. با همون چشمای خوابالود پنجره رو باز کردم و نگاهی به بیرون انداختم. سیف الله وسط حیاط بساط فلک رو به پا کرده بود و داشت با چوب درخت ضربه‌های محکمی به پای مردی که صورتش رو نمیدیدم میزد. با خودم گفتم حتما دست اون جوان رو شده و بابا خان فهمیده دروغ گفته و حالا داره فلکش میکنه. از ذوق دیدن درد کشیدنش سری دستی به لباسم کشیدم و بیرون رفتم. اما در کمال تعجب کسی که داشت فلک میشد حبیب پسر رمضان بود. رو ترش کردم و رو به سیف الله گفتم چی شد؟ معلوم شد دزدی کار کی بوده؟ سیف الله ضربه دیگه‌ای به کف پای حبیب زد و گفت بله خانم، کار این نمک و حروم بوده. اسبا رو برده بود استبل آقا نعمت. آقا نعمت همسایه دیوار به دیوار ما و شوهر راضیه خانومی بود که قبل از فوت مادرم باهاش خیلی صمیمی بود. با هم رفت و آمد خانوادگی هم داشتیم، مخصوصا که راضیه خانم 3 دختر داشت که به قول حوریه شیر به شیر بودن و وقتایی که می‌خواستیم بریم عروسی یا واسه گردش بریم صحرا با هم می‌رفتیم. آقا نعمت هم رفیق گرمابه و گلستون بابا خان بود. از بچگی با هم رفیق بودن و به واسطه رفت و آمد زیادی که با هم داشتیم ما همون صداش می‌زدیم. صدای فریاد حبیب بلند شد. به کی قسم بخورم من ندزدیدم؟ والا من نکردم. من اگه دزدیده بودم چرا باید ببرم تو استبل آقا نعمت؟ درست بیخ گوش خان. می‌بردم میفروختم تا دستم رو نشه. سیف الله ضربه دیگه‌ای به پای حبیب زد و گفت دهنتو ببند بی‌شرف. می‌خوای بگی آقا نعمت دروغ میگه؟ خودش با چشمای خودش دیده 3 اسب بردی تو استبلش. حبیب زد زیر گریه و منم دیگه نموندم ببینم اصل ماجرا کجاست. واسه صبحانه خوردن راهی سالن اصلی شدم. تا وارد شدم چشمم به سیاوش و رفیقش افتاد. اخمی کردم و سلام کوتاهی دادم. بابا خان لبخندی به صورتم زد و اشاره‌ای به نزدیکش کرد و گفت بیا اینجا بشین دخترم. نشستم کنارش. بابا خان رو به سیاوش گفت زری تنها دختر منه. خیلی دوست داره درس بخونه و واسه خودش کسی بشه. اما نه اینجا و نه آبادیای اطراف بالاتر از کلاس 9 ندارن. دلم میخواد تک دخترم رو بفرستم شهر. اما ترس اینو دارم که کسی آزارش بده. بعدم رو به من کرد و گفت مادر آقا سیاوش مدیره مدرسه دخترونه است تو شهر. وقتی شنیدم خیلی خوشحال شدم. صدای فریاد حبیب آزارم میداد. مدام داد میزد و قسم میخورد که دزدی نکرده. کلافه سری تکون دادم و گفتم بابا خان این جوون واقعا دزدی کرده؟ آره دخترم. این جوونا همراهش تا دیدنش شناختنش. نعمتم میگفت دیشب آخر شب 3 اسب آورده تو استبل و گفته اینا رو از کسی خریده و میخواد بفروشه. از نعمت خواسته 2-3 روزی تو استبل بهشون جا بده. با کینه نگاهی به سیاوش انداختم و گفتم از کجا معلوم این 2 نفر راست بگم بابا خان؟ سیاوش سر شد و سرش رو پایین انداخت. بابا خان چشخوره‌ای بهم رفت و گفت من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم دخترم. لابد یه چیزی فهمیدم که این 2 نفر رو سر سفرم راه دادم. با ورود اختر به سالن حرفمو خوردم.
مخصوصا که پشت سرش حوریه و پسرا هم اومدن و دهن من کامل بسته شد. اما صدای حبیب حتی با تشر بابا خانم قطع نشد. میگفت من هم پیاله اینا شدم، اما چیز خورشون نکردم و دوستی هم نکردم. در نهایت بابا خان عصبانی شد و از سیف‌الله خواست حبیبو بندازه جلوی خونه آقاش. گفت از اینجا تا خونه آقاش پیاده ببرنش تا رد خون کف پاش رو مردم ببینن، تا بفهمن دزدی کردن تو آبادی که نصرالله اربابشه همچین عاقبتی به دنبال داره. بعد از اون ماجرا پای سیاوش به خونمون باز شد. هر بار به بهونه‌ای میومد میگفت طبیعت این اطرافو دوست دارم و نمیتونم ازش دل بکنم. 23 ساله بود، درس خونده بود، اما با وجود اصرارای مادرش برای معلم شدن قید درسی که خونده بود و زده بود و میخواست مدتی ایرانگردی کنه، که البته ایرانگردیش به روستاهای اطراف ما محدود شده بود، چون مدام تو آبادیای اطراف بود و هر از گاهی شبا برای خوابیدن به عمارت اربابی میومد. بابا خان هم خیلی رو سیاوش حساب باز کرده بود. میگفت این جوون شیر پاک خورده است، چشم پاکه. هرچند نظر من کاملا مخالف نظر بابا خان بود. بیزار بودم از نگاه‌های خیره سیاوش و چشمک زدنای گاه و بیگاهش، اما جرئت نداشتم حرفی بزنم. الکی که نبود. اگه بابا خان شک میکرد به نگاه ناپاک اون جوون، خونش پای خودش بود. مراسم عروسی یکی از فامیلای نزدیک حوریه بود و جز من همه واسه مراسم رفته بودن. عروس اهل آبادی بالا بود و بابا خان با اصرارای حوریه تو مراسم شرکت کرده بود. خوب میدونستم اقوام حوریه دندون تیز کردن تا تک دختر خان عروسشون بشه. هر وقت تو مهمونیاشون شرکت میکردم از اول تا آخر باید نگاه سنگین زنا رو تحمل میکردم. برای همینم در جواب اصرار بابا خان واسه رفتن به عروسی درس و بهونه کردم و عمارت موندم. بابا خان میگفت دلم راضی نیست توی عمارت تنها بمونی، مخصوصا که اختر میرفت عروسی و سیف‌الله هم همراه بابا خانم بود. اما خیالش رو راحت کردم که حواسم به خودم هست. رو تختی که تو حیاط بود دراز کشیده بودم و تو نور کم فانوس داشتم کتابی که به تازگی بابا خان از شهر واسم خریده بود و میخوندم که کسی با مشت به در کوبید. اولش هول برم داشت. آخه کسی که داشت با مشت به در میکوبید انگار طلبکار بود. به سمت در رفتم و بدون اینکه بازش کنم گفتم کیه؟ سر آوردی مگه؟ صدای ضعیف مردی به گوشم رسید. حبیبم خانم، تو رو خدا درو باز کنید، به حرفم گوش بدید. بیگناهی من امشب باید ثابت بشه. اخمی کردم و گفتم چی شده؟ چی میخوای؟ برو هر وقت بابا خانم برگشت بیا. با التماس گفت خانم جان، منو ناامید نکنید. به خدا قسم که بعد از اون جریان زندگی من زیر و رو شده. نامزدم نشونشو پس فرستاده. آقام تو روم نگاه نمیکنه. به خدا قسم من دزدی نکردم. من چیز خورشون نکردم. حقیقت ماجرا امشب مشخص میشه و آبروی ریخته شده من جمع میشه. آروم گفتم چه کاری از دست من ساخته است؟ انگار کمی امیدوار شده بود. اینو از صداش فهمیدم وقتی گفت همه واسه عروسکشون رفتن آبادی بالا. اگه نصرالله خان یا سیف‌الله بودن مزاحم شما نمیشدم، ولی تا برم اونا رو بیارم دیر میشه. کمی دست کردم. رفتنم اصلا عاقلانه نبود. خواستم بی خیال حرف این مرد بشم و برم داخل، اما حبیب حرفی زد که سر جا میخوب شدم. دزد اسبا نعمت بوده خانم، شوهر راضیه خانم که کشک و دوغ میفروشه، همون که 3 دختر داره. امشبم میخواد شبیخون بزنه به گله گوسفنداتون. تا خان برگرده اون گوسفندا رو برده. من میدونم که نعمت رفیق گرماوه و گلستون خانه. اگه من بگم دزدی کار اون بوده محال کسی حرفمو باور کنه. باورم نمیشد. عمو نعمت رفیق صمیمی بابا خان بود. مگه میشد دست به همچین کاری بزنه؟ حرف حبیب تهمت بزرگی بود که نمیشد به سادگی ازش گذشت. وقتی سکوتم دید 3 تاشو کمی بالاتر برد و گفت اگه فکر میکنید من دروغ میگم با من بیای سمت طویلتون. فاصله ای هم با اینجا نداره. شما شاهد ماجرا باشید، خان دیگه رو حرفتون حرفی نمیزنه. لایه درو با ترس و لرز باز کردم که نگاهم به چهره ترسیده حبیب افتاد. مرد گنده کم مونده بود بزنه زیر گریه. تا منو دید گفت خانم، اگه شما نیایید و شاهد این ماجرا نباشید گناه این دزدی هم میافته گردن من فلک زده. به کی قسم بخورم که باورتون بشه؟ من گناهی نکردم. من خاک بر سر اون شب مست بودم، اما حواسم سر جاش بود. توی صحرا بودم که صدای حرف زدن و خوندن اون جوون و دوستاش به گوشم رسید. گفتم برم ببینم اینا کیان. وقتی رفتم ازشون خوشم اومد. آدمای خوبی به نظر می اومدن. واسه همین رفتم و شرابی که مدتی تو خونه نگه داشته بودم و آوردم تا لبی تر کنی. ولی به جون ننم قسم من چیزی تو اون شراب نریخته بودم. من فقط به قصد تفریح رفته بودم. چشممو تنگ کردم و با جدیت گفتم
میخوای گناه دزدی رو بندازی گردن آدمی که ما عمو صداش میکنیم؟ حبیب با التماس گفت اصلا من خفه میشم. شما فقط بیاد یه سر با آغل حیوونا بزنید، اونجا همه چیز مشخص میشه. با خودم گفتم یه وقت بلایی سرم نگیره. عروسی بود و ده حسابی خلوت. اما دلم واسه اشک جمع شده یه توی چشمش و التماس نگاهش سوخت. بهش گفتم صبر کنه و رفتم داخل و چاقوی تیزی که بابا خان برام از شهر سوغات آورده بود و برداشتم و زیر پیراهنم مخفیش کردم. بعدم پشت سر حبیب سمت آغل حیوونا رفتیم. آغل فاصله کمی با خونه داشت. با فاصله 4 خونه بعد از ما آغل حیوونا بود. در شما از کوچه پشتی باز میشد. سر کوچه که رسیدیم متوجه باز بودن در آغل شدم. اما کسی جلوی در نبود. برای لحظه‌ای ترس برم داشت. تو اون کوچه تنها دری که بود در آغل بود و اگه کسی میخواست بلایی سر من بیاره تا صدای جیغ و فریادم به گوش مردم میرسید کار از کار گذشته بود. خواستم تا بلایی سرم نیومده برگردم سمت خونه که صدای حرف زدن 2 نفر به گوشم رسید. زود باش تا کسی نفهمیده باید بریم. حبیب دست باچه دوید پشت دیوار. منم گوشه مخفی شدم و خیره شدم به در. کمی بعد مرد جوونی از آغل بیرون زد و پشتبندش آقا نعمت وارد کوچه شد. مرد جوون با خنده گفت ولی حیفن این زبون بسته ها. بعد از اون مرد که تو تاریکی شب نمیشناختمش قامت آشنای مردی رو دیدم که سالها عمو صداش کردم. عمو نعمت فانوس به دست از آغل بیرون اومد و گفت من تا زهرمو به این خانواده نریزم آروم نمیگیرم. همزمان با این حرفش کبریتی کشید و انداخت تو آغل و کمی بعد شعله های آتیش بود که شعله ور میشد. اونقدر از دیدن اون صحنه وحشت کرده بودم که نفهمیدم عمو نعمت و مرد همراهش که اینا پدید شدن. حبیب فریادی زد و به سمت آغل دوید و من ترسیده عقب رفتم و به سمت خونه دویدم تا کمک بیارم. نزدیک به 500 رأس بز و گوسفند به همراه 20 گاو شیرده و 50 گوساله تو آغل بزرگ ما بودن. از بین رفتنشون میتونه ضرر بزرگی به بابا خان و خانواده ما بزنه. فریاد زدم و کمک خواستم. با وجود اینکه عروسی بود و ده خلوت، اما خیلی زود چندین مرد واسه خاموش کردن آتیش و نجات دادن حیوونا راهی آغل شدن. بینشون عمو نعمتم بود. اول سراسیمه به سمت من اومد و گفت چی شده دخترم؟ کجا آتیش گرفته؟ طویله شماست. چطور آتیش گرفته؟ چی شده؟ با وحشت نگاش کردم. این مرد چه کینه‌ای از ما داشت که دست به همچین کاری زده بود. چطور میتونست اونقدر خوب نقش بازی کنه؟ ترسیدم و قدمی به عقب برداشتم. خواستم دهن باز کنم و بگم همه چیزو دیدم، اما ترسیدم. از مردی که اونقدر کینه به دل داشت وحشت کردم. برای همین با صدای لرزونی گفتم من نمیدونم. تو حیاط بودم که متوجه شعله‌های آتیش شدم. عمو نعمت سری تکون داد و همراه باقی مردم برای خاموش کردن آتیش که خودش روشن کرده بود به سمت طویله رفت. مرد جوونی از میون جمعیت سوار اسب شد و گفت میرم به خان خبر بدم تا خودشو برسونه. شما هم دست بجنبونید. منم اونقدر حالم بد بود که زانوم سوز شده بود و روی زمین نشستم. صدای داد و فریاد مردم، بوی سوختن گوشت و پوست حیوانای بیگناه و شعله‌های آتیشی که به خونه‌های اطراف سرایت کرده بود لحظه به لحظه حالمو بدتر می‌کرد. بابا خانا برادران برگشته بودن. سیف الله میزد تو سرش و مرثیه میخون. اما مهار شعله‌های آتیش غیر ممکن به نظر می اومد. هوا داشت روشن میشد وقتی بالاخره با همت مردم شعله‌های آتیش خاموش شد. 2 خونه دیگه که کنار طویله بودنم کمی آسیب دیده بودن. و از طویله بابا خان علنا چیزی نمونده بود. فقط تونسته بودن چند رسته از حیوونا رو نجات بدن و نیمه بیشتر حیوونا از بین رفته بودن. با حالی خراب گوشه ی حیاط نشسته بودم. بابا خانم مدام میرفت و میومد و چپق میکشید و مدام به پسرام میتوپید که چرا نتونستن آتیشو زودتر مهار کنن. احمد که بزرگترین برادرم بود کمی نزدیک شد و گفت آقا جون این ماجرا قطعا عمدی بوده. فکر نمی‌کنید حبیب؟ که حرفش با صدای نگفتن من قطع شد. بابا خان با تعجب نگام کرد. از جا بلند شدم تا همه چیزو توضیح بدم. تا اون لحظه اگر سکوت کرده بودم از ترس عمو نعمت بود. از ترس مردی که تا چند دقیقه قبل کنار بابا خان بود و پا به پای ما حرص و جوش می‌خورد. شاید اگر من حقیقت رو نمیدونستم باور میکردم این مرد دلسوز ماست. دهن باز کردم تا حرفی بزنم که در خونه به صدا در اومد. کسی با مشت به در میکوبید. بابا خان نگاهش رو از من گرفت و تشری به سیف الله زد. واسه چی ایستادی؟ برو در رو باز کن دیگه. سیف الله به سمت در دوید و کمی بعد 2 جوان در حالی که جسم بیجون یه مردم همراه خودشون میکشیدن وارد حیاط شدن. ترسیده کمی جلو رفتم. مردی که صورت خونیش حال آدمو به هم میزد حبیب بود.
چشماش بسته بود و مشخص بود به حدی کتک خورده که از حال رفته. یکی از جوونا رو به بابا خان گفت: خان. مشخص بود یکی به عمد طویله رو آتیش زده. دبه نفت و بیرون طویله پیدا کردیم. پرسجو کردیم. اهالی میگفتن وقتی رسیدن نزدیک طویله این بیشرف اونجا بوده. سر ماجرای دزدی انگار کینه کرده از شما. وقتی رفتیم سراغش اول منکر شد، اما خوب که کتک خورد بالاخره اعتراف کرد کار خود ناکسشه. صدای ضعیفی از جسم بیجون حبیب بلند شد. دلم براش سوخت. تنها کسی که میدونست این مرد بیگناهه من بودم. بابا خان اشاره‌ای به سیف الله کرد و گفت: این بی وجودو ببرید تو زیر زمین. به وقتش چنان تقاصی ازش بگیرم که تا عمر داره فراموش نکنه. بعدم نزدیک حبیب شد و با صدای آروم چیزی بهش گفت که من ترس و وحشت رو حتی تو چشمای سیف الله هم دیدم. وقتی اون دو مرد حبیبو بردن سمت زیر زمین، به سمت بابا خان دویدم و گفتم: باید باهاتون حرف بزنم بابا خان. بابا خان بی حوصله و کلافه گفت: الان نظری، الان کار دارم. باید ببینم چی به سر اون حیوانای بیچاره اومده. بعدش به خدمت اون بی وجودم میرسم. اینو گفت و بدون اینکه عمون بده من حرفی بزنم با سرعت همراه احمد و سیف الله از خونه بیرون زد. اما قبل از رفتن به میثم و محمود سپرد هوای حبیبو داشته باشن و تا برگشتن بابا خان نه آب بهش بدن نه غذا. با رفتن بابا خان محمود و میثم که ذاتاً سر به هوا بودنم از خونه بیرون زدن. دیگه فقط من مونده بودم و حوریه و اختر. حوریه هم دستمال به سرش بسته بود و خوابیده بود. اخترم توی مطبخ سرش گرم درست کردن غذا بود. برا همین از خلوتی حیاط استفاده کردم و به سمت زیر زمین رفتم. حبیب با حالی خراب روی زمین افتاده بود و هر از گاهی صدای ناله ضعیفش می اومد. با ناراحتی نزدیکش شدم. تو نور کمی که از لایه در می اومد چشمم به صورتش افتاد. به حدی صورتش کبود بود که اگه نمی گفتن حبیبه محال بود بشناسمش. زانو زدم کنارش و با دستمالی که تو دستم بود خون روی صورتش رو پاک کردم. دستمالو که به صورتش می کشیدم صدای نالش بالاتر می رفت. بدون اینکه متوجه بشم اشکم در اومده بود و صورتم خیس اشک بود. حبیب که کم کم هوشیار شده بود آخی گفت و چشم باز کرد. با دیدن من لبخند محوی زد و گفت: بهشون گفتید من بیگناهم مگه نه؟ سمسمه کردم: نگفتم، نشد. بابا خانم عجله داشت بره وضعیت طویله رو ببینه. از جا بلند شد و به سختی خودش رو کشوند گوشه دیوار. دستی به صورتش کشید و به سختی گفت: برای اینکه دست از سرم بردارن مجبور شدم آتش سوزی رو گردن بگیرم، وگرنه تا شب کتکم میزدن نامسلمونا. با غصه گفتم: خودم به بابا خان میگم، همه چیزو براش تعریف میکنم، حرف منو باور میکنه. شما هم بشین، من میرم برات یکم آب و غذا میارم. خنده تلخی کرد و گفت: منو نمگیر خان نکن دختر جون، چیزی نمیخورم. همین که بابا خانت بگی من بیگناهم و نجاتم بدی از سرم هم زیاده. لب گزیدم و گفتم: نعمت چرا باید همچین کاری کنه؟ چرا از ما کینه داره؟ خیره شد بهم. معذب شدم از نگاهش. چشماش درشت بود و نگاهش انگار تا عمق وجودمو میسوزون. سرلب گفت: کینه این مردک به سالها قبل برمیگرده. منم باورم نمیشد بعد این همه سال این مرد هنوز کینه به دلش باشه. معلومم نیست. شایدم تمام بلاهایی که این مدت سر خانواده شما اومده صدقه سر همین رفیق گرمابه و گلستون بابا خانت باشه. کمی فکر کردم. بیراه نمیگفت. تو اون سالا کم بلا سرمون نیومده بود. از کم شدن حیوانای گله بگیر تا افتادن احمد از اسب و تیر خوردن محمود تو تاریکی شب و کلی اتفاقات ریز و درشت دیگه که حوریه عقیده داشت علتش چشم مردمه. میگفت چشم دنبال زندگیمونه که یه روز خوش نداریم. با کنجکاوی گفتم: شما چطور از کاری که نعمت میخواست انجام بده خبر داشتی؟ شما که گفتی میخواد گله رو بدزده. حبیب مکسی کرد و گفت: یکی به هم خبر داده بود. یکی از هم منقلیای نعمت گفته بود که نعمت تو نشگی گفته میخواد ضرری به خان بزنه که کمر خان خم بشه. بعدم گفته میخواد گله‌شو رو بدزده. لابو تهش دیده دزدیدن همچین گله‌ای کار هر کسی نیست. اونقدرم بی‌شرف بوده که به خاطر انتقام گرفتن زده یه مشت حیوان بیگناهو کشته. گفتم: خب چطور؟ یعنی چرا به شما خبر دادن؟ حبیب نگاهش رو ازم گرفت و گفت: برو بیرون دختر خان. یه وقت یکی میاد تو رو اینجا میبینه تهمت ناموسی هم به هم میبندن. تا اینجا که صدقه سر اون نعمت بی همه چیز دزد و جانی شدم. نمیخوام باز به درد سر بیفتم. لب گزیدم و از جا بلند شدم. کاش میتونستم همون لحظه بابا خانو پیدا کنم و همه چیزو بهش بگم. اما تا شب خبری از بابا خان نشد. یواشکی و دور از چشم حوریه و اختر بشقابی از برنج و مرغ برای حبیب بردم. اما قبولش نکرد.
میگفت نمیخوام نمکگیر خام بشم. تنها چیزی که از من میخواست این بود که بیگناهیشو ثابت کنم. میگفت صدقه سر این رسوایی نامزدم نشونش رو پس فرستاده و تو ده بدنام شدم. تا موعد اومدن باباخان لحظه آروم و قرار نداشتم. اونقدر توی حیاط راه رفته بودم که مچ پام درد میکرد. در نهایت ساعت از 9 شب گذشته بود. وقتی باباخان و احمد و سیف الله خسته از روز سختی که داشتن برگشتن خونه. اختر لیوان شربت گلاب و زعفرون رو به دستشون داد. باباخان همونطور که شربتشو میخورد با غصه گفت: به سختی تونستن 100 تا گوسفند و 3 تا از گاوا رو نجات بدن. همشون سوختن. حیوانای بی‌زبون. اینو گفت و لیوانشو گوبید زمین و فریاد زد: باعث و بانیشو تیکه تیکه میکنم. بلایی سرش میارم تا عمر داره اسم نصرالله خان به گوشش رسید از ترس خودشو خیس کنه. اینو گفت و خواست به سمت زیر زمین بره که هرزده جلو رفتم و گفتم: باید باهاتون حرف بزنم باباخان. برو کنار زری. الان کارای مهمتری دارم. صد راه شدم و گفتم: حرف منم مهمه باباخان. باید بشنوید. با خشم گفت: خیلی خوب، بگو. به سختی لب باز کردم و گفتم: دیشب شما نبودید. در خونه رو زدن. حبیب بود. اومده بود بهم خبر بده که یکی میخواد گله گوسفندا رو بدزده. گفت خواد به شما خبر بده دیر میشه. ازم خواست برم و شاهد ماجرا باشم تا بعدن گناهی گردن اون نباشه. من دیدم باباخان. حبیب کنار من بود وقتی طویل آتیش گرفت. من دست و پامو گم کرده بودم. اما اون دوید و کمک آورد. اگه اون نبود همین 100 تا گوسفندم زنده نمیموندن. باباخان چشماشو تنگ کرد و گفت: پس تو دیدی کار کی بوده؟ مگه نه؟ با ترس سری تکون دادم. حرف کمی نبود. میخواستم به مردی تهمت بزنم که باباخان برادر صداش میزد. میدونستم واسه اثبات این حرف باید سند و مدرک داشته باشم. اما به خیال خودم حرف من سند بود. آهسته زمزمه کردم: عمو نعمت. مردی که طویله رو آتیش زد عمو نعمت بود باباخان. من با چشمای خودم دیدم. باباخان برای لحظه‌ای مات و مبهوت نگام کرد. باور این حرف براش سخت بود. عمو نعمت نزدیک به 50 سال رفیق باباخان بود. از همون روزایی که با هم به مکتب خونه میرفتن با هم رفیق شده بودن. نعمت دست راست باباخان بود. بیشتر حساب کتابای باباخان دست نعمت بود. حالا چطور میتونست همچین تهمتی رو قبول کنه؟ میفهمی چی میگی زری؟ میفهمی به کی تهمت میزنی؟ سرمو بلند کردم و محکم گفتم: بله باباخان، میدونم چی میگم. اگه با چشم خودم ندیده بودم باورم نمیشد. اما من خودم دیدم عمو نعمت کبریت کشید و انداخت تو طویله. از کینه قدیمی حرف میزد. از انتقامی که میخواد از شما بگیره. احمد معترض گفت: مزخرف نگذاری. میفهمی داری چه تهمتی رو به چه آدمی میزنی؟ با حرص نگاش کردم و گفتم: یه جوری نگو انگار من دشمن شما. فکر کردی باورش واسه من راحت بود؟ راحت بود که باور کنم مردی که عمو صداش میزنم همچین کاری کرده؟ باباخان همونطور که خیره نگاهم میکرد با صدای بلندی گفت: احمد، برو نعمتو بیار اینجا. حرفی از حرفای خواهرتم نزن. باید باهاش حرف بزنم. احمد چشمی گفت و از خونه بیرون زد. با رفتنش باباخان کلافه گفت: حرف بزرگی زدی زری. تهمتی که زدی اونقدر بزرگه که نمیشه به راحتی ازش گذشت. آروم گفتم: به من اعتماد ندارید باباخان وقتی میگم با چشمای خودم دیدم. من دختر شمام. هرگز بهتون دروغ نمیگم. کاری نمیکنم به ضررتون باشه. به سمتم برگشت و با محبت گفت: تو جون منی زری. خودت اینو خوب میدونی. اما نعمت رفیق منه. دست راست منه. عمری ما با هم نون و نمک خوردیم. چطور میتونه همچین کاری کنه؟ گفتم: نمیدونم باباخان. خودمم اگه با چشم خودم نمیدیدم اصلا باورم نمیشد. باباخان با گیجی روی تخت نشست. چشماش از بیخوابی شب گذشته حسابی قرمز شده بود. اما میتونستم قسم بخورم بعد فهمیدن حقیقت کمرش خم شده بود. نیم ساعتی طول کشید تا احمد و پشتبندش نعمت که دیگه حتی رغبت نمیکردم تو خیالم عمو صداش بزنم وارد حیاط شدن. ترسیده بودم. از اثبات نشدن حرفم هراس داشتم. نعمت مردی نبود که به این راحتی همچین تهمتی رو قبول کنه. باباخان همیشه از هوش و ذکاوتش تعریف میکرد. بیشک تلاش میکرد خودش رو تبرئه کنه. همونطور که تو تمام این سالها از ما کینه داشت، اما به ظاهر دوست و برادر باباخان و عموی ما بود. نعمت با ناراحتی گفت: تن سلامت باشه خان. مال دنیا میاد و میره. اما حرفش با نگاه تند باباخان نصفه موند. باباخان با خشم از جاش بلند شد و گفت: دیشب کجا بودی نعمت؟ قرار بود برای مراسم عروسی بیای. چرا نیومدی؟
منی که از فاصله کم با دقت به نعمت نگاه می‌کردم متوجه دستپاچگی شدم. لبخند گیجی زد و گفت کاری برام پیش اومد. تا خواستم بیام متوجه آتش سوزی طویله شدم و باقیشم که خودت میدونی خان. بابا خان با دقت نگاش کرد. قدمی به سمتش برداشت و گفت آتش سوزی طویله کار کی بوده نعمت؟ مردم میگفتن خیلی زود سر رسیدی. حتما متوجه شدی کدوم نمک به حرومی این کارو کرده. مگه نه؟ عمو نعمت که به تته بته افتاده بود گفت نه. خب من وقتی رسیدم آتیش تا نصف طویله رفته بود. یه دفعه بابا خان دست دور گردن نعمت انداخت. صورتش رو به خودش نزدیک کرد و فریاد زد نون سفره منو میخوری و از پشت بهم خنجر میزنی بی وجود؟ بعدم محکم هلش داد عقب. نعمت عقب رفت و به خاطر ناگهانی بودن کار بابا خان کنترلش رو از دست داد و محکم زمین خورد و همونطور که با کمک دستش داشت خودش رو کمی عقب میکشون با صدایی که لرزشش رسواش میکرد گفت چی میگی خان؟ من چیکار کردم که لایق این بی حرمتیم؟ بابا خان عصبانی بود. اونقدر عصبانی که تک تک اعضای بدنش میلرزید از خشم. کم حرفی نبود. هم بخشی از سرمایه‌اش رو از دست داده بود، هم اعتمادش به بهترین رفیقش رو. سیف الله، طنابو بیار. نعمت با وحشت گفت چی کار میکنی نصرالله خان؟ کدوم حرومزاده‌ای خواسته بین ما رو خراب کنه؟ تو خوب میدونی نصف مردم این ده به رفاقت بین من و تو حسادت میکنن. اگه کسی حرف زده لابد خواسته بین ما رو خراب کنه. بابا خان اشاره‌ای به من کرد و گفت بیا جلو زری. با قدمای لرزون جلو رفتم. نمیدونم چرا از نعمت میترسیدم. در اصل اونی که باید میترسید نعمت بود. اما تن و بدن من عین بید میلرزید و حالم داشت به هم میخورد. نزدیک شدم. بابا خان اشاره‌ای کرد بهم و گفت به نظرت زری دختر من میخواد بین من و تو رو به هم بریزه؟ به رابطه ما حسادت میکنه؟ به پدرش دروغ میگه؟ آره؟ فریادش باعث شد از جا بپرم. سیف الله که طناب به دست وارد حیاط شد. بابا خان با خشم گفت ببندش به درخت جوری که نتونه جون بخوره. نعمت وحشت زده به دست و پای بابا خان افتاد. خان نکن، بی حیثیتم نکن، سر پیری آبرومو نبر. بابا خان گفت قسم میخورم نعمت به تمام سالهایی که فکر میکردم رفیقمی. اگه به هم بگی ماجرای آتش سوزی طویله از گور کدوم بی پدری بلند میشه، هر چی بوده رو فراموش میکنم و میذارم بری. اما بخوای برام زیر و رو بکشی بلایی سرت میارم نعمت که هر لحظه آرزوی مرگ تو داشته باشی. با اشاره بابا خان سیف الله و احمد جلو اومدن. احمد یکم معذب بود چون میدونستم دلشگیر دختر بزرگه نعمته، اما نتونست در برابر بابا خان مخالفتی بکنه. نعمتو کشون بردن و به درخت بزرگ وسط حیاط عمارت بستن. نعمت انگار باورش نمیشد خان به این راحتی مجازاتش کنه. واسه همین فریاد زد نصرالله خان داری چی کار میکنی؟ ما یه عمر سر یه سفره نشستیم، چطور به من شک داری؟ دخترت چی دیده که من از چشمت افتادم؟ جسارت پیدا کردم و گفتم من شما رو جلوی طویله دیدم، با چشمای خودم دیدم کبریت انداختید تو طویله، از انتقام حرف زدید. منم اگه با چشم خودم نمیدیدم باور نمیکردم. نعمت وحشت زده نگام کرد. هرگز فکر نمیکرد نیمه شبی که اکثر اهالی ده توی عروسی بودن من دیده باشمش. با حرف من دیگه ساکت شد. انگار گناهش رو قبول کرده بود. خواستم به سمت اتاقم برم که یه دفعه گفت حرف دخترتو باور کردی خان؟ میدونی چرا همچین تهمت بزرگی به من زده؟ چون من مچشو با حبیب گرفته بودم. من دیده بودمش که با حبیب سر و سری داره. نصیحتش کردم. گفتم تو هم جای دخترمی. تو دختر خان این آبادی هستی. زشته با مردی باشی که نامزد داره. وحشت زده به سمتش برگشتم. دروغش اونقدر واضح بود که بابا خان حتی لحظه‌ای هم به راست بودن حرفش شک نکرد. من اصلا زیاد از خونه بیرون نمیرفتم. هر وقتم میرفتم هیچ وقت تنها نبودم. اصلا حبیبو نمیشناختم. چطور ممکن بود باهاش سر و سر داشته باشم؟ دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. بابا خان جلو رفت و گفت شرم کن نعمت، شرم کن. به اهل خونه من تهمت میزنی؟ خجالت نمیکشی از وقاحتت؟ اما نعمت دست بردار نبود و فریاد زد دروغ نیست. بگو دست منو باز کنن نصرالله خان. سر پیری به خاطر حرف یه دختر بچه رفیق 50 ساله خودتو بی‌آبرو نکن. بابا خان رو به محمود کرد و گفت برو حبیبو بیار.
محمود چشمی گفت و به سمت زیرزمین رفت. کمی بعد در حالی که زیر بازوی حبیبو گرفته بود از زیرزمین بیرون اومدن. مشخص بود حبیب جونی به تن نداره. بابا خان با دیدن وضعیتش با صدای بلندی اختر رو صدا زد. یکم غذا و شربت بیار اختر. حبیب بی جون روی زمین نشست و گفت من چیزی نمیخورم خان، ممنونم. تنها چیزی که از شما میخوام برگشتن آبروی ریخته شدمه. صدق سر شما مردم این ده توف تو صورت من نمیندازن. بعد سرشو پایین انداخت و با حالی خراب ادامه داد. نامزدم نشونو پس فرستاد. 1000 بار رفتم و اومدم تا بیگناهیمو ثابت کنم. آقاشم سر لج من دخترشو شوهر داد. گناه همه اینا گردن شماست خان. شمایی که قضاوت درست نبود و منو بیگناه مجازات کردی. مشخص بود بابا خان ناراحته، اما براش سنگین بود از رعیتش همچین حرفی بشنوه. برای همین ابرو در هم کشید و گفت خیلی خوب جوون، دور بر ندار. من خودم شخصا تو هر جمعی بشینم میگم بیگناه بودی و اونی که خنجرشو از پشت تو کمر من فرو کرده دوست و برادر خودم بوده. اصلا از این به بعد میشی دست راست خودم. هر جا رفتم با هم میای تا حساب کار دست مردم یاوه‌گو بیاد و بفهمن تو خطایی نکردی. شاید آرزوی هر کسی بود که دست راست خانه آبادی بشه. اینجوری بیشتر امور آبادی به دست اون شخص میافتاد و بعد از خان مردم حرف اونو میخوندن. با خودم گفتم لابد حبیب سریع قبول میکنه. اما از جاش بلند شد. دست محمودو برای کمک گرفتن پس زد و دستی به لباس خاکی و کثیفش کشید و گفت از شما به ما زیاد رسیده خان. دست راست بودن شما ارزونی اونایی که بلدن زیر و رو بکشن. حبیب ساده و بدبخت و چه به دست راست بودن خان. بابا خان با قیس گفت زبون سرخ سر تو به باد میده جوون. خودت خوب میدونی شواهد همه علیه تو بوده. هر کسی جای من بود اشتباهش رو قبول نمیکرد. اما انگار خوبی به رعیت جماعت نیومده. یالا برو ببینم خودت میتونی بیگناهی تو ثابت کنی. جای این که ممنونم باشی تنه میزنی. تو کی هستی که با این لحن با من حرف میزنی؟ جز یه ساقی مواد که صدقه سر 4 قرون پولی که به خاطر بدبخت کردن مردم نصیب شده به نون و نوایی رسیده. وگرنه کی به پسر رمزون زن میداد اصلا؟ انتظار داشتم حبیب کوتاه بیاد و معذرت خواهی کنه، اما انگار مغرورتر از این حرفا بود. سری تکون داد و خداحافظی آرومی کرد و بی حرف بیرون رفت. تا لحظه آخر چشمم دنبالش بود. پاش میلنگید. مشخص بود ضعف شدید داره که با قدمای کوتاه بیرون رفت. با رفتنش بابا خان بی توجه به خواهش و التماس نعمت رو به سیف الله گفت بندازش زیر زمین. تا نگفته علت کاری که کرده چی بوده، نه آب بهش بدید نه غذا. کسی هم ازش خبر گرفت بگید خان فرستادت شهر پی کاری. نمیخوام فعلا این خبر پخش بشه. سیف الله و محمود زیر بازوی نعمت رو گرفتن و به سمت زیر زمین بردن. لحظه آخر نگاه پرکینش به چشمام دوخته شد. تن و بدنم لرزید، اما دلم خوش بود که دست این مرد هیچ جوره به من نمیرسه. بعد اون ماجرا بابا خان خیلی به هم ریخته بود. زیاد از اتاقش بیرون نمی اومد و مدام با سیف الله تو زیر زمین بود. گاهی صدای فریاد نعمت به گوشم میرسید، اما هیچ کسی حق نداشت باشو تو زیر زمین بذاره. فقط سیف الله بود که روزی یه وعده غذای ساده واسه نعمت میبرد و آخر شبا میآوردش بیرون تا بره دستشویی. راضیه خانم دلنگران شوهرش بود. میگفت چطور نعمت بی خبر رفته شهر و چرا بر نمیگرده. بابا خانم هر بار میومد در عمارت دست به سرش میکرد و میگفت شوهرت حالا بر نمیگرده. اینقدرم چپ و راست در عمارت نیا. انگار راضیه خانم بو برده بود که خان بلایی سر شوهرش آورده. به هر حال حبیب حقیقت ماجرا رو میدونست و ممکن بود خبر دهن به دهن بچرخه و کم کم کل آبادی از بیگناه بودن حبیب و گناهکار بودن نعمت با خبر بشن. حدوداً 10 روزی از اون اتفاق گذشته بود که یه روز صبح زود با صدای فریاد بابا خان از خواب بیدار شدم. سراسیمه بیرون دویدم. با دیدن در باز زیر زمین و خشم بابا خان فهمیدم نعمت فرار کرده. بابا خان سیف الله رو مسئول فرار نعمت میدونست. میگفت حتما یادت رفته قفل درو بزنی. اما سیف الله قسم میخورد که در قفل بوده و حتما کسی درو براش باز کرده. هرچی که بود نعمت انگار آب شده بود و تو زمین فرو رفته بود. بابا خان همین وسط چند نفری رو فرستاده بود تا خونه به خونه بگردن و نعمت رو پیدا کنه. دیگه همه میدونستن نعمت چه گناه بزرگی کرده و این مدت کجا بوده. خبر که به گوش راضیه خانم رسید با صورتی خیس از اشک اومد خونمون. از حوریه دلگیر بود و از دست بابا خان شاکی. میگفت ما عمری نون و نمک همو خوردیم. چطور باورتون شد شوهر من از پشت بهتون خنجر بزنه؟ اون روز بابا خان حق به جانب رو به راضیه خانم گفت راضیه خانم این همه سال برام عین خواهر بودی. خواهر صدات میکردم که بدونی حرمتت چقدره.
خودت خوب میدونی من کم لطف نکردم به شما. اما بعد این همه سال به قول خودت نون و نمک خوردن، شوهرت از پشت من خنجر زده. اگه میگفتن آتش سوزی کار پسرمه، اینقدر نمیسوختم. شما فقط 30 سال از رفاقت ما رو دیدی. ولی من و نعمت از زمانی که مکتب خونه میرفتیم با هم رفاقت داشتیم. ما تو یه خونه بزرگ شده بودیم. فکر کردی واسه من راحت بوده قبول این حرف؟ برو راضیه خانم. برو و دعا کن شوهر دیگه این طرفا پیداش نشه. وگرنه شک نکن که این بار زنده زنده آتیشش میزنم تا بفهم نارو زدن بخوان چه عاقبتی داره. حالا هم جمع کن بساط گریه و زاری و گله و شکایتت رو. برو روزی 1000 بار سجده شکر به جا بیار که شما رو به گناه شوهرت مجازات نمی‌کنم. راضیه خانم که دید بابا خان حسابی عصبانیه، سری چادرشو سرش کرد و خداحافظی آرومی کرد و از خونه بیرون رفت. قبل این ماجرا قرار بود احمد با دختر بزرگه نعمت وصلت کنه. حوریه که بعدش نمیومد پسرش سر سامون بگیره. بابا خان هم از خداش بود دختر رفیقش بشه عروسش. اما با اتفاقاتی که افتاده بود همه چیز به هم ریخته بود. بابا خان هم اونقدر حرصی بود که به حوریه گفته بود بگرده و یه دختر خوب و با خانواده رو واسه احمد پیدا کنه. میخواست احمد قید اون دختر رو برای همیشه بزنه و هرچه زودتر سر و سامون بگیره. 10-12 روزی گذشت و خبری از نعمت نشد. انگار این مرد آب شده بود و رفته بود تو زمین. بابا خان کار و زندگیشو ول کرده بود و همه جا به دنبال نعمت بود. اما هیچ رد و اثری از نعمت نبود. ماجرای اون شب رو کامل برای بابا خان تعریف کرده بودم و بابا خان در تلاش بود تا بفهمه مردی که همراه نعمت تو آتش سوزی دست داشته کی بوده. اما نه من و نه حبیب هیچ کدوم چهره اون مرد رو درست و درمون ندیده بودیم و نمیشناختیمش. بعد از این اتفاقات رابطمون با خانواده نعمت هم به هم خورده بود. من عادت داشتم هر جا میخواستم برم با دخترای نعمت میرفتم. اما حالا ترجیح میدادم با 2 تا از دخترعمه ها اینور و اونور برم. اون روز همراه همیرا و سمیه دخترای عمم رفته بودیم سمت تاکستان. کنار چاه آب نشسته بودیم و داشتیم به پتو و لباس شستن زنا نگاه میکردیم. همیرا تکش رو به دستش داد و با سرخوشی گفت برام خواستگار اومده. با تعجب نگاش کردم. همیرا هم سن من بود. خوشگل بود و قد بلند با چشمای درشت. تا روزم خواستگار زیاد داشت. چند ماهی نامزد پسرموش بود. اما بابا خان نامزدی رو به هم زده بود. بهانه‌ش هم این بود که پسر اهل دودمه و بچه خواهرم از سر راه نیاوردم که بسپرمش به یادم مفنگی. درست همیرا خودش به در داشت. اما یه جورایی بابا خان من تصمیم نهایی رو برای دخترای فامیل میگرفت. آروم گفتم حالا کی هست خواستگارت؟ سمیه پشت چشمی نازو کرد و گفت برادر نامزد من اومده خواستگاریش. حرف سمیه با صدای آخ من نصفمون. حس کردم سنگی به بازوم خورد. نگاهی به اطراف انداختم که سمیه گفت چی شده زری؟ چیزی نیشت زد؟ از پشت درخت‌ها همون جوون شهری سرک کشید. سیاوش بود. با نیشی که تا بناگوش باز شده بود اشاره کرد تا نزدیکش برم. همیرا با هیجان گفت این کیه زری؟ میشناسیش؟ دندونامو به هم فشردم و با صدای بلندی گفتم مزاحمه. انگار هوس فلک سیف‌الله به سرش زده که مزاحم دختر خان شده. بعدم با غرور از جام بلند شدم. دستی به دامن بلندم کشیدم و خاکشو پاک کردم و گفتم برگردیم ده. هوا کم کم داره تاریک میشه. دخترها بلند شدن و هر سه به سمت آبادی رفتیم. داشتیم از کنار جاده به سمت ده میرفتیم که صدای سوت بلبلی به گوشم رسید. همیرا آویزون بازوی من شد و با خنده گفت همون جوون خوشتیپ است سری. میگم نکنه با من کار داره. نگاه تندی بهش انداختم. خودم هم نمیدونم چرا از حرفش زورم گرفت که گفتم نه خیرم. وقتی سنگشو واسه من پرت میکنه یعنی افتاده دنبال من. بعدم مگه تو خواستگار نداری؟ میدونی اگه یکی از اهالی روستا این رفتار تو ببینه باید قید شوهر کردن و بزنی؟ اما همیرا بدون توجه به حرفای من مدام برمیگشت و پشت سرش رو نگاه میکرد و میگفت والا اگه این جوون منو بخواد من از خودم خواستگاریم به هم بخوره. ببین تو رو خدا شبیه خارجی هست. بازومو از دست همیرا کشیدم و اشاره‌ای به سمیه کردم و گفتم بیا بریم که خواهرت پاک عقلشو از دست داده. سیاوش اما دست بردار نبود. وقتی دید کسی اون اطراف نیست کمی جسارت به خرج داد و نزدیکتر شد و با خنده و مسخره بازی گفت خانوما شما بگید من چطور باید به دختری که ازش خوشم اومده ابراز علاقه کنم؟ همیرا رو اگه ول می‌کردیم قش می‌کرد از خوشی. نیشگون سفتی از بازوش گرفتم و با حرص گفتم کم مونده خودتو بندازی تو بغلش. اصلا ببین با توه بعد وا بده. سمیه که سنش از ما بالاتر بود و از همیرا هم عاقل‌تر بود با جدیت گفت
برو آقا، مزاحم نشو، یکی ببینه واسه همه ما بد میشه. سیاوش با 2 قدم بلند سد راهمون شد و این بار با جدیت گفت: والا من قصد مزاحمت ندارم. خیلی وقته دلم اسیر چشمای تک دختر خان شده، اما این دختر انگار قلبش از سنگه. حالا شما بفرمایید، راه درسته نشون دادن علاقم به این خانم چیه؟ همیرا با حرص لب ورچید و من با شرم سرمو پایین انداختم. سمیه با چوبی که دستش بود ضربه‌ای به بازوی سیاوش زد و گفت: راهش اینه برید خواستگاریش، نه اینکه سد راهش بشید و اسمشو سر زبونا بندازید. سیاوش خم شد و خیره شد تو صورت من که از شرم سرم رو پایین انداخته بودم و گفت: اگه این خانم در باغ سبزی نشونه من بده، من همین فردا شب با خانوادم میام. از شدت هیجان کل تنم عرق کرده بود. با خودم گفتم خبر نداری زری خانم، خودت هم دلباخته این جوون شدی، وگرنه هر کسی جای این مرد بود الان با همون چوبی که دست سمیه بود میزدی سیاه و کبودش میکردی. اما به جای اینکه جوابش رو بدم، بازوی همیرا رو کشیدم و به سرعت از کنارش رد شدم. قلبم تون تون میزد و نمیتونستم لبخند روی لبم رو جمع کنم. همیرا تنه‌ای بهم زد و با تمسخر گفت: انگار بعدت نیومده زری خانم، بالاخره پسر شهریه و خیلی هم خوش‌تیپه. به سختی لبخندم و خوردم و شونه‌ای بالا انداختم و با غرور گفتم: کم نداشتم از این مدل خواستگارا، ندید بدید نیستم که بخوام الکی ذوق کنم. همیرا چهره در هم کشید، قدماشو تندتر کرد و ازم فاصله گرفت. دروغ نگفته بودم، صدقه سر بابا خان خواستگار شهری زیاد داشتم، بالاخره تک دختر خان بودم و به قول عمم چشم و ابروم شبیه دخترای قجری بود. کمتر کسی بود منو ببینه و اسیر چشمام نشه. درست 3 روز بعد از اون ماجرا بود که یه روز بابا خان اومد سراغم. تو اتاقم مشغول گلدوزی بودم که در باز شد و بابا خان با مهربونی جوی حالم شد. لبخندی زدم و خودمو انداختم تو آغوشش که گفت: زری جانم، بشین باهات حرف دارم دخترم. ته دلم میدونستم میخواد چی بگه. حدسم هم درست بود. سیاوش قاصد فرستاده بود تا اجازه خواستگاری بگیره و بابا خان برخلاف مردای آبادی هر بار میخواست خواستگاری رو به خونه راه بده از من اجازه میگرفت. با شرم سرمو پایین انداختم. بابا خان با محبت سرمو بوسید و گفت: سیاوش رو باید یادت باشه، همون جوون شهری که اسبشو دزدیده بودن. بله یارو میگفتم و ادامه داد: عموشو به عنوان قاصد فرستاده، اجازه خواسته برای خواستگاریت بیاد. اما تا جایی که یادمه آبت با این جوون توی جوب نمیرفت. خواستم همون اول جواب رد بدم، اما گفتم از خودتم نظر بخوام بابا جان. لب گزیدم و سکوت کردم. روم نمیشد بگم دلم رفته پی اون جوون. سکوتم که طولانی شد انگار بابا خان حرف دلمو از چشمام خوند. لبش به لبخندی باز شد و گفت: خبر میفرستم آخر هفته بیان. بعد این همه اتفاق بعد دلمون خوشه به این مراسم. انشالله که خوشیوم باشه. بابا خان که بیرون رفت از ذوق بالا و پایین پریدم. خودم هم اصلا نمیدونستم کی مهر این پسر شهری به دلم نشسته بود. شاید همون موقع ها که سعی میکردم با حاضر جوابی روشو کم کنم، یا شبایی که سعی میکردم اسم و چهرش رو از ذهنم پاک کنم. حوریه مخالف این مراسم بود. میگفت دختر روستا رو چه به پسر شهری، اونم ذریع سر به هوا. میرفت و میومد و تو گوش بابا خان میخوند تا مراسمو به هم بزنه. اختر میگفت: خانم جان حسودیش میشه بهت، هم به این که شبیه مادرتی، هم به این که بابا خانت اونقدر هوا تو داره و حرف تو میخونه. هرچی که بود مژدوندنای حوریه راه به جایی نبرد و جمعه که شد اختر خونه رو برق انداخت و همه چیز واسه مراسم خواستگاری حاضر شد. لباس فیروزه‌ای رنگی به تنم بود و دور از چشم حوریه کمی سرمه به چشمای درشتم کشیده بودم و از فکر ازدواج و رفتم به شهر تو پوست خودم نمی گنجیدم. خواستگار شهری زیاد داشتم، اما هیچ کدومشون عین سیاوش جوون و خوش قیافه نبودن. هیچ کدومشون دل ذریع سخت پسند و نبرده بودن. از لای در مطبخ دیدم که اول زن و مرد میان سال و بعد 2 دختر جوون و در نهایت سیاوش همراه مردی که از خودش شاید چند سالی بزرگتر بود وارد حیاط شدن. اختر با محبت گفت: زری جانم بیا کنار، میبیننت زشته. کمی عقب کشیدم و گفتم: واقعا نمیتونم بیام تو اختر، ناسلامتی مراسم خواستگاری منه، نه حوریه که بزک دوزک کرده رفته بالای مجلس نشسته. اختر ریز ریز خندید و گفت: رسم نیست خانم جان، والا تا همینجاشم صدقه سر بابا خانتون بوده، وگرنه کجا دیدی دختر و پسر قبل مراسم همدیگر رو ببینن یا دختر تو مراسم خواستگاری خودش شرکت کنه. خدا بیامرز آقای من خودش شوهرم رو دید و پسندید، حتی موقع عقدم منو نبردن. آقام جان بله گفت. تهشم من تو هجله شوهرم رو دیدم. والا همون موقع جوونا خوشبخت‌تر بودن.
نه حالا که دور زمونه عوض شده. سفره میندازن از این ور تا اون ور، بعدم تقی به توقی خورد به قهر میرن خونه آقاشون. اختر داشت در مورد مراسم خواستگاری خودش و عروسیش حرف میزد که سر و کله احمد پیدا شد. با اخمایی در هم اشاره‌ای به هم کرد و گفت یالا بیا، بابا خان خواسته تو مراسمت باشی. از شوق نیشم تا بناگوش باز شد. احمد تشری زد و گفت ببند نیش تو، یه چیزی هم بنداز رو اون موهای واموندت. بابا خان زیادی لوست کرده به خدا. نخواستم بحث کنم، واسه همین چشمی گفتم و چارقد بلندی روی موهام انداختم و راهی سالن شدم. جز خانواده خودم با ورودم همه به احترامم بلند شدن. سیرچشمی نگاهی به سیاوش انداختم و آهسته سلام کردم. بابا خان اشاره‌ای به کنار خودش کرد و با محبت گفت بیا دخترم، بیا کنارم بشین. کنارش نشستم و سرمو پایین انداختم که بابا خان گفت زری تنها دختر منه، نور قلب منه. چند سال قبل مادرش رو از دست داده، اما من تموم تلاشمو کردم تا درد بی مادری نکشه اونو. دلم میخواد درس بخونه و واسه خودش کسی بشه. هیچ وقت نخواستم به جرم دختر بودنش محرومش کنم از حق زندگی. واسه همین خواستم تو مراسم خودش باشه و خودش نظر بده. من چند ماهی میشه که این جوونا میشناسم. ذات آدما رو میشه با یه نگاه فهمید. اما خب دور زمونه عوض شده و گاهی گرگایی تو لباس میش جوری بهت نزدیک میشن که هیچ وقت نمیفهمی داری با گرگ دوستی میکنی. برای همین از خدا که پنهون نیست، از شما چه پنهون، قبل اینکه پا بذاری تو این خونه یه شخص معتمد و فرستادم برای تحقیقات. الان که اینجا نشستید یعنی از نظر من تایید شده هستید. باقیش تصمیم دخترمه. حرفای بابا خان که تموم شد لب گزیدم و آهسته سرمو بالا گرفتم. تو اون دور زمونه کار بابا خان سنت شکنی بزرگی بود. به قول اختر اون موقع ها رسم بود دختر تو هجده تازه شوهرش رو میدید. حتی موقع خونده شدن خطبه عقدم بیشتر خانواده‌های سنتی پدر یا برادر از طرف دختر بله میگفتن و دختر حتی تو مراسم عقدش هم شرکت نمیکرد. اما خب دختر خان بودن یه مزیتایی هم داشت. بابا خان با محبت ادامه داد خب نظرت چیه دخترم؟ اگه لازمه فکر کنی همینجا اعلام کن. به سختی لب باز کردم و گفتم من هرچی بابا خانم بگه قبول دارم. بابا خان لبخندی زد و فشاری به دستم آورد و گفت پس مبارکه. دستم رو مشت کردم تا ناخنم کف دستم فرو بره و بتونم این لبخند ذوق رو کنترل کنم. یکی از دخترایی که همراهشون بود با اشاره مادرش از جا بلند شد و با شوق مشغول پخش کردن شیرینی شد. باورم نمیشد به همین راحتی بله داده باشم به مردی که روز اول به خونش تشنه بودم. سرم پایین بود اما متوجه نگاه‌های زیرزیرکی سیاوش میشدم. خیلی زودتر از چیزی که فکر می‌کردم شدم نامزد سیاوش. ما رسم عقد و صیغه نداشتیم. بابا خان میگفت من به دخترم اعتماد دارم. میدونم حد و حدودش رو میشناسه. این جوونم چند وقت میشناسم و میدونم شیر پاک خورده است. نیازی به محرمیت نیست. هر وقت خواست نامزدش رو ببینه در این خونه بروش بازه. زیر نظر خودم و حوریه میتونه بیاد ببینتش. حرفاشونو بزنن و کم کم جمع جور کنیم تا عید نوروز دست به دستشون بدیم و برن سر خونه زندگیشون. تنها شرطی هم که واسه خانواده سیاوش گذاشت شرط ادامه تحصیل من بود. میگفت زری درسش خوبه، حیف نصف و نیمه بلش کنه. انیس خانم مادر سیاوش هم که خودش مدیر مدرسه بود قول داد تا هر جایی که خودم بخوام حمایتم کنه و کمکم کنه دیپلممو بگیرم. مراسم که تموم شد حین رفتن مهمونا سیاوش کمی قدماشو آهسته کرد و همین که چشم احمد رو دور دید کمی نزدیکم شد و آهسته زمزمه کرد فردا زیر همون درخت ببینمت. لب گزیدم و چشم آرومی گفتم که گفت قربون چشم گفتنت. ساعت 3 اونجا. از هیجان کل بدنم میلرزید. خودم هم فکر نمی کردم اونقدر راحت دل به دل سیاوش بدم. با رفتنشون حوری غرغر کنان گفت والا نصرالله خان از شما بعید بود اونقدر راحت تو همون جلسه اول 2 دستی دخترت رو تقدیم این شهریا کنی. بابا خان اخ می کرد و گفت لابد باید از توی ضعیفه اجازه می گرفتم. من که خوب میدونم واسه چی مخالف این وسط بودی. حالا که این وسط سر گرفته لازم نیست اینقدر خودتو خراب کنی. حوری پرچشمی نازک کرد و با دلخوری گفت والا ما کی تو کار شما دخالت کردیم که این بار دوممون باشه خان. هر وقت هرچی شما گفتید گفتم چشم. کم دل به دلتون ندادم. حالا هم طوری نیست. این حوریه خاک بر سر ارزشش همین قدره که جلوی چشم بچه‌هاش تو سری بخوره از شوهرش. بابا خان زود جوش می آورد و زودم پشیمون می شد. واسه همین کمی لحنشو ملایم‌تر کرد و گفت حالا نمیخواد روزه بخونی. یه حرفی زدی جوابشو گرفتی. دلخوری نداره زن. بابا خان و بقیه که رفتن داخل من همونجا روی تخت توی حیاط نشستم.
و به مردی فکر کردم که اسم و چهرهش از ذهنم بیرون نمیرفت. دل تو دلم نبود زودتر ساعت 3 بشه و سیاوش رو ببینم. از همون لحظه لباسی که میخواستم بپوشم و انتخاب کرده بودم. فردای اون روز خودم رفتم سر وقت سیف‌الله و گفتم گله رو میبرم چرا؟ سیف‌الله با تعجب گفت من هستم خانم جان. شما چرا؟ خان بفهمه وسط همین حیاط فلکم میکنه. گفتم نگران نباش. خانون ساعت خواب او نمیفهمه. مثل زمانایی که نیست و احمد منو به زور میفرسه گله رو ببرم چرا؟ اگر فهمیدم میگم خودم خواستم. حوصله‌ام سر رفته بود گله رو بردم چرا؟ بالاخره با هر زوری بود سیف‌الله رو راضی کردم و بعدم رفتم سر وقت اختر و ازش خواستم یکم کلوچه واسه ظهر برام بپزه. برای اینکه شک نکنه گفتم با 2 تا دخترم هم گوسفندا رو میبریم چرا هم یکم اون اطراف گشت میزنیم. ساعت هنوز 3 نشده بود که بخشه کلوچه رو برداشتم و به سمت آغل رفتم. صدقه سر نعمت تعداد گوسفندا اونقدر کم بود که چرا بردنشون راحت بود. در آغل رو باز کردم و سوتی واسه سگم زدم و جلوتر از گوسفندا به سمت چراگاه رفتم. هنوز از ده بیرون نرفته بودم که از دور چشمم به سیف‌الله افتاد. هراسون داشت به سمت خونه میدوید. ساعت نزدیک 3 بود و اگه میخواستم علت حال بد سیف‌الله رو بدونم دیر به سر وعده میرسیدم. واسه همینم بی خیال اون شدم و به سمت چراگاه رفتم. از دور چشمم به سیاوش افتاد. با دیدنش ناخودآگاه لبخندی به لبم نشست. گوسفندا که مشغول چرا شدن بخشه کلوچه رو برداشتم و نزدیکش شدم. با دیدنم لبخندی زد و گفت دختر خان منت سر سیاوش گذاشتی. فکر نمی کردم بیای. کنارش نشستم و کلوچه رو به سمتش گرفتم و گفتم نامزدیم دیگه. برای دیدن نامزدم اومدم. خیره شد تو چشمام. اونقدر طولانی که از شرم سرم رو پایین انداختم. دست دراز کرد تا دستمو بگیره که صدای قدمایی به گوشم رسید و سری خودم عقب کشیدم. پشت بندش صدای هراسون سیف‌الله به گوشم رسید که میگفت خانم جان اینجایید. با دیدن سیاوش کمی جا خورد اما انگار خبر مهمی داشت که سیاوش رو نادیده گرفت و با نگرانی گفت خان گفتن سری برگردید خونه. ترسیده از جا بلند شدم و گفتم چی شده سیف‌الله؟ این چه حال و روزیه؟ خود خان بهتون بگن بهتره خانم. خوبه که آقا سیاوش اینجانو میتونن تا خونه همراهیتون کنن. من گله رو برمیگردونم. شما هم سری برگردید خونه. باشه گفتم و با سیاوش به سمت خونه رفتیم. دل تو دلم نبود تا بفهمم جریان از چه قراره. نرسیده به خونه صدای شیون به گوشم رسید. وحشت زده رو به سیاوش گفتم یعنی چی شده؟ نکنه اتفاقی واسه بابا خانم افتاده؟ که گفت نگران نباش جانم. دیدی که سیف‌الله گفت بابا خانت گفته برگردی. کمی نزدیکتر شدیم. صدای یه زن بود که فریاد میزد و از خدا گله میکرد. دیگه منتظر سیاوش نموندم و وحشت زده دویدم سمت حیاط خونه شلوغ بود. زن و مرد و پیر و جوون ریخته بودن توی حیاط و صدای پچ‌پچ‌هاشون گم شده بود توی صدای شیون چند زن. جمعیت با دیدن من کنار کشیدن. ترسیده نزدیک شدم. حس میکردم هر لحظه ممکنه قلبم از حرکت بایسته. جلوی تخت چوبی یه جسم پیچیده شده توی پارچه سفید قرار داشت و بوی بدی کل حیاطو گرفته بود. با نگرانی چشم چرخوندم. بابا خان و پسرا رو که روی ایوون عمارت دیدم نفس راحتی کشیدم. خیالم راحت شد که بلای سر اعضای خانوادم نیومده. خوب که نگاه کردم تازه فهمیدم صدای شیونی که کل حیاط رو گرفته بود صدای راضیه خانم و دختراش بود. راضیه خانم مشتی به سینش کوبید و فریاد زد من ازت نمیگذرم خان. خدا هم ازت نگذره. بیچارم کردی. دخترامو یتیم کردی. ای خدا اگه هستی تقاص جگر خون شده ی منو از این قوم ظالم بگیر. بیا ببین دلت خنک شد. تقاص گناهی که انداختی گردنش رو اینجوری ازش گرفتی آروم شدی. تو مسلمونی؟ به بالله قسم کافرشم این کارو با کسی نمیکنه. لامصب نعمت رفیقت بود. یه نون و نمک خورده بودید. چطور تونستی؟ بابا خان با خشم از روی صندلیش بلند شد. عصاشو محکم به زمین کوبید و فریاد زد حرف دهنتو بفهم ضعیفه. تو مرگ شوهرت من هیچ تقصیری نداشتم. جنازه‌اش تو دره بیرون ده پیدا شده. کنار جنازه‌ش هم یه برگه گذاشتن که توش من و خانواده‌مو تهدید کردن. اینو اگه خودت ندیدی برادرت که دیده. نعمتو کشتن و سوزوندن و انداختن تو دره. فکر کردی من اونقدر بیرحمم؟ یا از مجازات کردن نعمت میترسم که پنهونی همچین بلایی سرش بیارم؟ بعدم رو کرد به سیف‌الله و گفت این جنازه رو از اینجا ببرید. وقتی برگشتم بیرون نمیخوام تو این حیاط جز اعضای خانواده‌ام کسی باشه. اینو گفت و اشاره‌ای به من کرد تا بالا برم. ایستادم تا 2 مردی که بالای جنازه نعمت بودن جنازه رو بیرون ببرن. لحظه آخر پارچه سفید روی جنازه کنار کشیده شد.
چشمم به جسم سوخته ای افتاد که هیچی ازش باقی نمونده بود. ترسیدم و خودم عقب کشیدم و با عجله دویدم و وارد نشیمن خصوصی شدم. بابا خان کلافه بود. مدام طول و عرض اتاق طی می‌کرد و به پسرها تشر می‌زد. کدوم بی‌شرفی جرأت کرده خانه آبادی رو تهدید کنه؟ چه غلطا؟ بفهمم کیه میدم دمار از روزگارش در بیاره. با احتیاط و آروم گفتم بابا خان چی شده؟ این جنازه یه نعمت بود. این که چیزی ازش معلوم نبود. بابا خان از پنجره قدی خیره شد به حیاط و گفت امروز 2 نفر از اهالی این جنازه رو تو دره پیدا کردن. به سختی آوردنش بالا. از خود جنازه چیزی باقی نمونده. اما انگشتری رو از دستش بیرون کشیدن که نشون میده این جنازه یه نعمته. کاغذی هم کنارش بوده که توش من و خانواده‌مو تهدید کردن و گفتن نفر بعدی که این اتفاق براش میفته تک دخترمه. وحشت زده هینی کشیدم و دستمو جلوی دهنم گذاشتم. بابا خان به سمتم برگشت و گفت هیچ کسی جرئت نداره بلایی سر تو بیاره زری. لازم نیست بترسی، اما باید احتیاط کنی. کسی که این بلا رو سر نعمت آورده معلوم نیست چه کینه‌ای از ما به دل داره که با این وضع فجیع نعمتو کشته. فکری که تو سرم بود رو به زبون آوردم و گفتم از کجا معلوم این جنازه یه نعمت باشه؟ بودن یه انگشتر که چیزی رو ثابت نمی‌کنه. احمد هم برخلاف همیشه که سعی می‌کرد منو خراب کنه گفت سری هم بیراه نمیگه بابا خان. جز یه انگشتر هیچ نشونی از نعمت پیدا نکردیم. انگشترم میشه تو دست هر کسی باشه. بابا خان نفس عمیقی کشید و گفت فعلا هیچی نمیدونم. فقط نمیخوام هیچ کدومتون از جلوی چشمم دور بشید. تو زری، مخصوصا تو که سر به هوایی. تحت هیچ شرایطی نمیخوام بدون خودم از خونه بری بیرون. فهمیدی؟ چشمی گفتم و خواستم از اتاق بیرون برم که بابا خان گفت به سیاوشم بگو بیاد بالا، باهاش حرف دارم. لب گزیدم و سری تکون دادم و پایین رفتم. حیاط خونه خالی بود و فقط صدای گریه آهسته حوریه و اختر از تو مطبخ می اومد. سیاوش آهسته صدا کردم و بهش گفتم بره پیش بابا خان. خودم هم به سمت مطبخ رفتم. صدای آهسته حوریه به گوشم رسید که می گفت مرد بیچاره، دیدی چه بلایی سرش آوردن؟ خدا بدور، با اون تهدیدی که کردن یه وقت این بلا سر بچه‌های من نیاد. اخترم می گفت نترسید خانم، کسی جرئت نمیکنه به خانواده خان آسیبی برسونه. مگه الکیه؟ با شنیدن حرفاشون فکرم بیشتر از قبل هم ریخته بود و به سمت اتاقم راه کج کردم. 1000 جور فکر تو سرم بود و 1000 جور سوال بی جواب. دلم میخواست بدونم کی این بلا رو سر نعمت آورده و اصلا هدفش از این کار چی بوده. با اتفاقاتی که افتاده بود من علنا خونه نشین شده بودم. بابا خان مرد جوون و ورزیده‌ای رو آورده بود توی عمارت و بهش تاکید کرده بود هوای اهل خونه رو داشته باشه. مخصوصا قدغن کرده بود که من تنهایی پامو از خونه بیرون بذارم. میگفت تا خود نعمت که قاتلش رو پیدا نکنم آروم نمیگیرم. خودش هم شک کرده بود که اون جنازه یه نعمت نیست. هرچند خانواده‌اش براش مراسم گرفته بودن و جنازه رو خاک کرده بودن. حتی مرتب صدای شیون و گریه هم از خونشون به گوش میرسید. و تمام اینا ما رو مطمئن میکرد که اون جنازه نعمت بوده. مدتی از اون اتفاق گذشته بود. سیاوش هفته یه بار میومد روستا و بابا خان برای اینکه معذب نباشه نهار یا شام دعوتش میکرد خونه و دیدارای ما به همون وعده نهار و شام ختم میشد. اما همون دیدارای کوتاه هم کافی بود تا دل من اسیر مردی بشه که عشقو میتونستم از چشماش بخونم. یادم یکی از آخرین روزای تیر ماه بود و به عادت همیشه اختر داشت و شک و پتوها رو میبرد روی پشت بوم. به خاطر گرمای هوا کل تابستون رو پشت بوم میخوابیدیم. هنوز اختر آخرین تشک رو نبرده بود که صدای مشتای محکمی که به در میخورد منو از جا پرون. بابا خان تازه از بیرون برگشته بود و هنوز وقت نکرده بود لباسشو عوض کنه. از اتاقم که بیرون اومدم چشمم با آقا ماشاءالله افتاد. آقا ماشاءالله رو زمینای زراعتی بابا خان کار میکرد. وارد حیاط که شد 2 دستی کوبید تو سرش و گفت بیچاره شدیم خان، بیچاره شدیم. بابا خان سراسیمه به سمت حیاط عمارت رفت و گفت چی شده؟ باز چی شده ماشاءالله؟ حرف بزن. ماشاءالله روی زمین فرود اومد و با حالی خراب گفت یکی زمینا رو آتیش زده خان. هرچی بود و نبود تو آتیش سوخت. وحشت زده نگاهی به بابا خان انداختم. این آتیش سوزی مدرکی بود که نشون میداد نعمت زنده است. زنده و در پی انتقام. ماشاءالله زد زیر گریه و ادامه داد به خدا من بی تقصیرم خان. به جون بچه‌ها من گناهی ندارم. خبر مرگم تازه رسیده بودم خونه که علی خبر آورد از سمت زمینا آتیش بلند شده. تا رسیدیم انبار گندم تو آتیش سوخت. نتونستیم خان، نتونستیم انبارو خالی کنیم. هر چیز ذخیره گندم بود دود شد و رفت هوا.
بابا خان با حالی خراب روی ایوون نشست و گفت یعنی کار کدوم حرومزاده‌ای میتونه باشه؟ کی این کارو کرده بود؟ ماشاءالله مستعصر سرشو زیر انداخت و همونطور که گریه میکرد گفت نمیدونم خان، کاش خدا جون منو میگرفت و منو جلوی شما شرمنده نمیکرد. چه کنم؟ چطور جبران کنم براتون؟ بابا خان از جا بلند شد و برادرامو صدا زد و رو به سیف الله گفت اسب ما رو بیار سیف الله، خودت هم 4 چشمی حواست به خونه باشه. من میرم سری به زمینا و انبار بزنم و برمیگردم. طولی نکشید که بابا خان و پسرا از خونه بیرون زدن. هوا تاریک بود و وقت خواب. حوریه با غصه روی تشک دراز کشید و گفت انگار نسی نمیخواد دست از سر ما برداره. خدا میدونه با از بین رفتن گندم امسال چقدر به مشکل بخوریم. اون از گلمون و اینم از گندممون. خیره شدم به ستاره‌های آسمون و به این فکر کردم که نعمت چه کینه‌ای از بابا خان به دل داره که دست از انتقام بر نمیداره. به عادت همیشه من یه طرف بوم خوابیده بودم و حوریه و بابا خان و پسرا طرف دیگه یه بوم. از وقتی اون برگه تهدید به دست بابا خان افتاده بود، میثم که هم سن و سال خودم بود کنار من میخوابید. اما اون شب میثم هم همراه بابا خان رفته بود و من تنها خوابیده بودم. تازه چشمم گرم شده بود که با حس شنیدن صدای باز و بسته شدن در حیاط چشم باز کردم. با خودم گفتم حتما بابا خان و برادران برگشتن. دست به دست چرخیدم و پشتم رو به پله ها کردم و سعی کردم بخوابم. خیلی طول کشید، اما خبری از پسر و بابا خانم نشد. رفتم لبه بوم و نگاهی به حیاط انداختم. تو روشنایی ما سایه مردی رو دیدم که از نشیمن پایین بیرون اومد. درست هوا تاریک بود، اما شک نداشتم اون مرد نه بابا خانه نه برادرام. ترس کل وجودمو گرفته بود. با خودم گفتم بهتره برم پایین و به سیف الله خبر بدم غریبه ای تو خونه است. تموم ترسم از این بود که اون مرد نعمت باشه و قصد آتیش زدن خونه رو داشته باشه. پاورچین از پله ها پایین اومدم و به سمت اتاق سیف الله که درست جلوی در بود رفتم. هنوز به اتاقکش نرسیده بودم که حس کردم یکی پشت سرمه. تا خواستم جیغ بزنم و کمک بخوام، دستی روی دهنم قرار گرفت. دست و پا زدم و تقلا کردم که خودم رو نجات بدم. مدام از ته گلوم فریاد می زدم به امید اینکه صدام به گوش کسی برسه، اما فایده ای نداشت. با وجود تمام تقلاها منو کشون از خونه بیرون برد. انگار 2 نفر بودن، چون یکی در رو باز کرد و یکی که هنوز دستش روی دهنم بود منو روی گاری انداخت و خودش بدون اینکه دست از روی دهنم برداره کنارم نشست. فسیر گوشم زمزمه کرد صدا در بیاد، جنازه سوخته بعدی جنازه بابا خانته. صداش برام غریبه بود. شک نداشتم این صدا رو تا به حال نشنیدم. از تهدیدش ترسیده بودم. اونقدر ترسیده بودم که وقتی دستشو با احتیاط از روی دهنم برداشت جرئت نداشتم فریاد بزنم و کمک بخوام. با ترس و وحشت به مردی نگاه کردم که صورتشو با یه پارچه سیاه پوشونده بود. بازوهام تو دستش اسیر بود و جرأت فرار نداشتم که با تشر به اون یکی مرد گفت یالا رحمان، سریعتر حرکت کن. بعدم رو به من گفت آفرین دختر خوب، تو که نمیخوای سری بعد جنازه آقات بیفته وسط حیاط عمارتتون. هان. چشمایی که توی تاریک و روشن شب برق میزد رو یه جا دیده بودم. خوب که فکر کردم یادم اومد. این مرد روزی که جنازه نعمت توی حیاط خونه بود اونجا بود. شک نداشتم که دیدمش. چشمای روشنش چیزی نبود که به این راحتی از خاطرم بره. مرد که از سکوتم مطمئن شد کمی بازوم آزاد گذاشت و من که منتظر همچین فرصتی بودم به محض اینکه مرد حواسش از من پرت شد بی توجه به حرکت گاری خودم رو پایین انداختم. زمین خوردم و دردی تو کل تنم پیچید. زیاد از عمارت دور نشده بودیم. فریاد زدم و کمک خواستم، اما تو کسری از ثانیه مرد غریبه به هم رسید و بازومو گرفت و از روی زمین بلندم کرد و زیر گوشم گفت از جون بابا خانه سیر شدی دختر. بعدم منو کشون پشت دیواری و محکم دهنمو گرفت. در یکی از خونه ها باز شد و مردی بیرون اومد. سرکی به اطراف کشید و رو به مرد دیگه‌ای که تازه از خونش بیرون اومده بود گفت تو هم صدای فریادو شنیدی؟ انگار یکی کمک خواست. مرد دوم با گیجی و خواب‌آلودگی گفت بله، ولی کسی که اینجا نیست. حتما باز یکی از اهالی دخترشو به باد کتک گرفته. نامسلمونا نمیگن این موقع شب آدم خوابه. اما مرد اول انگار وارد کوچه شد، چون صداش نزدیکتر شد و همونطور میگفت میگم کاش یه سرکی این اطراف میکشیدیم. صدا خیلی نزدیک بود، انگار از جلوی در خونه بود. اما مرد دوم بی حوصله گفت حوصله داری یا؟ این موقع شب کی کمک میخواد؟ بعدش دوباره صدای چند زن و مرد دیگه‌ای که انگار صدام رو شنیده بودن اومد. اما مرد دوم
خیال همه رو راحت کرد که چیزی نشده و بهتره برن خونه هاشون. دعا میکردم یکی از اون چند نفر فقط چند قدم بیاد جلو تا منو که اسیر دست اون مرد بیرحم بودم ببینه. اما در نهایت همه برگشتن خونه هاشون و سکوت عجیب و ترسناکی همه جا رو فرا گرفت. صورتم خیس اشک بود. تقلا میکردم خودم از دست مرد رها کنم. مرد سرشو نزدیک آورد و گفت دیدی چطور نعمتو زنده زنده سوزوندم؟ بخوای چموش بازی در بیاری همینجا ولت میکنم و میرم. منتها بعدش باید زنده زنده سوختن بابا خانه تو تماشا کنی. تقریبا آخر آبادی بود. همه جا سیاهی مطلق بود و مانع از دیدگاری و از شده بود. این بار با پای خودم سوارگاری شدم و خیلی زود از ده بیرون رفتیم. هنوز فاصله زیادی از ده نگرفته بودیم که مرد پارچه‌ای برداشت و روی سرم انداخت و گفت صدا در نیا دختر جون. با ترس تو خودم جمع شده بودم و به این فکر می‌کردم که میخوان چه بلایی سرم بیارن. اصلا این آدما کی هستن؟ کیان که جرأت کردن وارد خونه خان بشن و ناموس خان رو از اون خونه بدزدن؟ چشمم جایی رو نمیدید. فقط میدونستم هر لحظه داریم از ده دور و دورتر میشیم. شاید نیم ساعتی تو راه بودیم تا بالاخره گاری از حرکت ایستاد. مرد بازومو گرفت و منو کشوند پایین. پارچه رو که از سرم کشید نگاهی به اطراف انداختم. به خاطر تاریکی دقیق نمیدونستم کجاست، اما حدس میزدم تو زمینای اطراف ده باشیم. چادر بزرگی روبرون برپا شده بود و جلوش آتیش کوچیکی روشن بود. مرد از پشت سر هلم داد و گفت یالا برو تو. ترسیده گفتم میخواید چی کارم کنید؟ بابا خانم بفهمه زندتون نمیذاره. مرد خندید و دوباره هلم داد. بابا خانت فعلا درگیر مشکلات خودشه. یالا برو تو. مجبورم کرد وارد چادر بشم. چند تا فانوس دور تا دور چادر بود و فضای چادر رو روشن کرده بود. اما هنوز نتونسته بودم مردی که منو دزدیده به درستی ببینم. مرد از پشت سر پارچه سیاه رنگی رو روی چشمام گذاشت و چشمامو بست. بعد نوبت دستام بود. با طناب محکم دستامو پشت سرم بست و یه دفعه هلم داد. حرکتش اونقدر ناگهانی بود که با صورت خوردم زمین و گرگم گرفت. چشمام هیچ جایی رو نمیدیدن و دستای بسته شدم توان هر کاری رو ازم گرفته بود. صدای قدمایی از پشت سر به گوشم رسید. یکی چنگ زد و از موهام منو گرفت و مجبورم کرد بلند شم. هیچ حرفی نمیزد. فقط در تلاش بود با وجود تقلاها و گریه های من لباسمو از تنم بیرون بکشه. مدام سر تکون میدادم بلکه اون پارچه لعنتی از روی چشمم کنار بره و ببینم مردی رو که با بیرحمی میخواست بی‌عفتم کنه. داد میزدم و کمک میخواستم، اما تو اون بیابون مگه فریاد رسیم بود؟ دستام که بسته بود، اما تلاش میکردم با لگد زدن مردی که سعی میکرد برهنم کنه رو از خودم دور کنم. اما زری تنها و دست بسته چطور میتونه حریف مرد قدرتمندی بشه که عزمشو برای بی‌آبرو کردنش جذب کرده بود؟ وسط اون بیابون تو چادری که بوی پهن گوسفند میومد، مردی که اصلا نمیدونستم کیه به بدترین شکل ممکن به هم تجاوز کرد. شاید کل کارش 10 دقیقه هم طول نکشید، اما برای منی که انگار زیر دست و پاش داشتم جون میدادم به اندازه تمام عمرم گذشت. مرد به نعمت دلش که رسید ضربه محکمی برون پام زد و از روم بلند شد. از زور گریه نفسم بالا نمی اومد. حس می کردم تمام جونم درد میکنه. دردی که کل وجودم رو گرفته بود به کنار. حس حقارت بود که داشت نابودم میکرد. تا اون روز بابا خان از گل به من نازکتر نگفته بود، طوری که حوریه همیشه میگفت اونقدر دخترتو لوس کردی که 2 روزم تحمل سختیای خونه شوهر رو نداره. و بابا خانم میگفت من نازدون دخترمو به مردی میدم که قدر جواهری که بهش میدم و بدونه. اما حالا کجا بود بابا خانم که ببینه چه به سر نازدون دخترش آوردن؟ از صدای قدماش متوجه شدم که از چادر بیرون رفت. با رفتنش فریاد بلندی کشیدم و خدا رو صدا زدم. جیغ زدم و ازش گله کردم. داشتم از غصه دق میکردم. دلم میخواست زمین از هم باز بشه و منو ببله. کمی بعد صدای قدمایی به گوشم رسید. با وحشت اطرافمو نگاه کردم بلکه از زیر اون پارچه بتونم چهره کسی رو ببینم. اما حیفا و دریغا که از زیر اون پارچه سیاه هیچ چیزی پیدا نبود. یکی از پشت مچ دستمو گرفت و گفت دستتو باز میکنم. اگه برگردی و پشت سرتو نگاه کنی میدم دست تک تک آدمایی که بیرونن تا کامی از دختر خان بگیرن. اون وقت ببینم چی ازت باقی میمونه جز یه جسم بیجون و آبرو گرفته. حقیق کنان گفتم چی از جونم میخواید نامردا؟ دستمو باز کرد و تا بیام چشممو باز کنم و از جا بلند شم به سرعت برق و باد از چادر بیرون زد و کمی بعد صدای سم اسبایی که دور و دورتر میشدم به گوشم رسید.
چشممو باز کردم و با گریه لباسامو از روی زمین برداشتم و تنم کردم. بلوزم هنوز تنم بود، اما قسمتی از یقش پاره شده بود و پاهام هم خونی بود. لحظه به لحظه حالم بدتر میشد. مرگ و جلوی چشمم میدیدم، اما نمیدونستم چی کار کنم و کجا برم. از چادر بیرون زدم و نگاهی به اطراف انداختم. درد زیر دلم کلافم کرده بود، اما باید برمیگشتم خونه. باید برمیگشتم و همه چیزو به بابا خانم میگفتم. زیر نور مهتاب با قدمای سست به سمت مسیری که حدس میزدم منو به سمت ده میرسونه رفتم. چند دقیقه راه رفتم تا از دور چشمم به فانوسی افتاد. انگار یکی فانوس به دست داشت به سمت ده میرفت. بدون فکر قدمامو تندتر کردم تا ازش کمک بخوام. اما کمی که فکر کردم ترسیدم دوباره اسیر اون آدما بشم. واسه همینم کمی ایستادم تا اون آدم ازم دور شد و دوباره به راه افتادم. تو اون هوای تاریک ترس از دریده شدن توسط گرگم داشتم، اما همش مدام زیر لب ذکر میگفتم و راه میرفتم تا بالاخره به ده رسیدم. هوا گرگومیش بود که رسیدم. اونقدر ضعف داشتم که حس می‌کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. جلوی در خونه که رسیدم مشتمو گره کردم تا در بزنم، اما در کمال تعجب در خونه باز بود. در باز بود و جلوی در گردنبندی که یادگار مادرم بود و همیشه به گردنم بود افتاده بود. این یعنی هنوز بابا خان و برادران برنگشته بودن خونه، وگرنه هم در رو میبستن، همون گردنبند رو میدیدن و میفهمیدن بلای سر من اومده. با احتیاط در رو باز کردم و داخل شدم. سکوت خونه رو فقط صدای جیجیرک‌ها میشکن. دستمو به دیوار گرفتم و روی زمین نشستم. حالم خراب بود. حس می‌کردم هر لحظه ممکنه جون از تنم بره. صدای قدمای آهسته‌ای به گوشم رسید و پشت بندش اختر با چشمایی پر از خواب از پله‌های پشت بوم پایین اومد. با دیدن من که روی زمین نشسته بودم و گریه می‌کردم، خواب از سرش پرید و سراسیمه به سمتم دوید. زری جان، الهی بمیرم. چی شده دختر؟ خان کجاست؟ بلای سرشون اومده؟ این چه حال و روزیه؟ چنگی به دستش زدم و زمزمه کردم کمک کن خودمو بشورم. اختر هراسون دست زیر بازوم انداخت و منو به سمت گرمابه ته حیاط کشون. به خواست خودم لگن و پر از آب خنک کرد و روی سرم ریخت. با دیدن پاهای خونین وحشت زده گفت دختر نمیخوای بگی چی شده؟ سد مقاومتم شکست و با صدای بلندی زدم زیر گریه. اختر دست دور کمرم حلقه کرد و مجبورم کرد کف گرمابه بشینم. حق کنا کل ماجرای شب گذشته رو براش تعریف کردم. وحشت زده چنگی به صورتش زد و با دو زانو فرود اومد روی زمین. کم حرفی نبود. به دختر خان تجاوز شده بود. وحشت زده گفت میخوای چی کار کنی؟ گفتم چی کار کنم؟ به بابا خانم میگم دیگه. بذار برگردن همه چیزو بهش میگم. اما اختر هراسون گفت چی میگی زری جانم؟ چیو میگی؟ بی عفت شدن تو، بی آبرو شدن خانو. میفهمی چی میگی؟ بابا خانت بفهمه دق میکنه. حرف پیش تو آبادی دیگه نمیشه جمعش کرد. وای خدا مرگم بده. این چه مصیبتی بود سرمون نازل شد. با گریه گفتم میگی چی کار کنم؟ مخفی کنم؟ نگم که چه بلایی سرم اومده؟ نگم؟ اختر دست روی دهنم گذاشت و چشماشو گرد کرد و نساش ادامه بدم و گفت نگو دختر. به خدا شرش دامنگیر خودت میشه. کی باورش میشه زری؟ کی باورش میشه با پای خودت به زور رفتی؟ هر کسی بشنوه میگه خودش از خداش بوده که بره، وگرنه دادی، فریادی، حرفی. دستشو پس زدم و نالیدم. تهدیدم کردن اختر. با جون بابا خانم تهدیدم کردن. گفت صدا در بیاد ولت میکنم و فرار میکنم، ولی بعدش بابا خانه تو آتیش میزنم. مگه این بلا رو سر نعمت نیوردن؟ مگه جنازه سوختشو وسط همین حیاط ندیدی؟ بعدم من از کجا میدونستم میخوان این بلا رو سرم بیارن؟ اختر از جاش بلند شد و از گرمابه زد بیرون، اما خیلی سریع با لباسای تمیز برگشت و گفت بیا مادر بپوش برات گلگاف زبون دم کنم یکم آروم بشی. حقیقم بند نمی اومد. اختر کمکم کرد لباسمو عوض کنم و به سمت اتاق خودم برم. لرز بدی به جونم افتاده بود. تب داشتم، اما حس می‌کردم دارم از درون یخ میزنم. اختر تون چند تا پتو رو انداخت. میرفت و میومد و میگفت سری حرفی نزنی و به خدا هر کی اینو بشنوه میگه خودت خواستی، خودت رفتی. به روح شوهرم قسم اگه حوریه بفهمه تشت رسواییت از بالای این بوم میافته. هیچی نگو مادر، کاریه که شده. گفتنش دردی دوا نمیکنه، فقط آبروتون میره مادر. حالم بد بود. تو تب میسوختم و تک تک استخونای بدنم درد میکرد.
2 ساعت بعد صدای سم اسبای باباخان و برادرام از خواب بیدارم کرد. اختر دوید توی اتاق و برای 1000مین بار گفت: دردت به سرم، حرف نزنی یا باباخان دق میکنه. طولی نکشید که صدای باباخان به گوشم رسید: اختر، هوریه، زری کجاست؟ زری. اختر چنگی به صورتش زد و بیرون دوید و گفت: سلام خان، صبحتون بخیر. آقام بدون اینکه جوابشو بده دوباره پرسید: زری کجاست اختر؟ زری جانم تو اتاقه، خوابه. دیشب یکم حال ندار بود، تب داشت. من آوردمش پایین، بهش دمنوش دادم، یکم بهتره. ترسیده بودم. تو خودم جمع شدم. طولی نکشید که باباخان هراسون وارد اتاقم شد. برادرام پشت سرش بودن. احمد رو به باباخان گفت: دیدید گفتم باباخان، گفتم کسی جرئت نمیکنه همچین غلطی بکنه. ترسیده تو خودم جمع شدم و جواب سلام باباخان رو دادم. باباخان به هم نزدیک شد. کنار رخت خوابم نشست و دست یخ زدم و تو دست گرمش گرفت و گفت: خوبی بابا؟ دیشب بعد از رفتن ما که اتفاقی نیفتاد. لب باز کردم تا حرفی بزنم، اما اختر بلافاصله گفت: چه اتفاقی خان؟ شما که رفتید ما هم برا خواب رفتیم. نیمه های شب زری جانم تب کرده بود. فکر کنم از حول شنیدن خبر آتش سوزی بود. دیگه من آوردمش پایین، یکم بهش جوشونده دادم. خدا رو شکر بهتره. شما برید استراحت کنید. چشم بستم و قطره اشکی روی گونم سرید. با خودم گفتم حتما اختر درست میگه. اگه من ماجرای شب گذشته رو برای کسی تعریف کنم، کی باورش میشه که من با پای خودم و به اجبار به اون چادر لعنتی رفتم؟ بابا خان خم شد و دستی به موهای خیسم کشید و سمسمه کرد: اگه تولید بشه من دق میکنم بابا جان. استراحت کن. بهتر که شدی با هم حرف میزنی. دلم میخواست زار بزنم. دلم میخواست فریاد بزنم و همه چیزو بگم. اما دلم آتیش گرفت از حرف بابا خان. از این که گفت اگه تولید بشه دق میکنم. اگه میفهمید شب گذشته چه بلایی سر دخترش اومده چی میشد؟ بابا خان که بیرون رفت، اختر کنارم نشست و زمزمه کرد: دردت به سرم. کار خوبی کردی که هیچی نگفتی. بابا خانت میفهمید چی کار میتونست برات بکنه. مگه میدونی کار کیه؟ مگه نشونی ازش داری؟ میتونی حرفتو ثابت کنی؟ نه. با گفتنش فقط خودتو خراب میکنی. حقیق کنم پتو رو روی سرم کشیدم و پشت کردم به اختر. اختر یکم دیگه نشست و نصیحتم کرد و وقتی دید اهمیتی به حرفاش نمیدم از اتاق بیرون رفت. تا ظهر به بهونه مریضی از اتاق بیرون نیومدم. واقعا مریض بودم. تمام تنم درد میکرد و تبم لحظه‌ای قطع نمیشد. جوری که بابا خان میرفت و میومد و با نگرانی دست روی پیشونیم میذاشت تا ببینه تبم پایین اومده یا نه. اخترم چپ و راست میومد و منو پاشویه میداد، اما انگار فایده نداشت. طرفای ظهر بود و چشم بسته بودم تا اگر کسی اومد داخل به خیال اینکه خوابم دست از سوال و جواب کردنم برداره. صدای قدمایی به گوشم رسید و پشت بندش بابا خان وارد اتاق شد و گفت: زری جان، بیداری بابا؟ هیچی نگفتم. بابا خان کنارم نشست و رو به کسی که پشت سرش وارد اتاق شده بود گفت: میترسم احمد، میترسم بلایی سر زری اومده باشه. این دختر رو ببین به چه حال روزی افتاده. از طرفی اون نامه، اگه صحت داشته باشه این بار دیگه طاقت نمیارم. دست رازی به ناموس من، از فکر کردم بهشم قلبم تیر میکشه. صداش میلرزید. میدونستم قلب ضعیف بابا خانم طاقت این رسوایی رو نداره. احمد با صدای خفه‌ای گفت: نگران نباش بابا خان. شنیدی که اختر چی میگفت؟ میگفت زری کل شب خونه بوده. حال بعدش هم به خاطر سر به هوایی خودشه. لابد رفته گرمابه، سرشو خوب نپوشونده، سرما خورده. این تهدیدا هم همش الکیه. فقط برای ترسوندن شماست. وگرنه در حق کی بدی کردید که بخواد اینجوری باهاتون دشمنی کنه؟ بابا خان آیه از ته دل کشید و از اتاق بیرون رفتن. در اتاق که بسته شد دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم و زدم زیر گریه. نمیدونستم کار درست و غلط چیه. میدونستم بابا خان یه چیزایی میدونه، اما بازم جرئت میخواست گفتن حقیقت. ناهار رو اختر آورد تو اتاقم. به بهونه اینکه ممکنه مریضیم واگیر باشه به هوریه گفته بود نیا تو اتاق و هوریه هم به قول خودش از خدا میخواست یه روز ریخت منو نبینه. اختر ظرف غذا رو روی زمین گذاشت و گفت: سری جانم، آقا سیاوش اومده. اسم سیاوش رو که برد لرزی افتاد به جونم. اصلا به سیاوش رو نام زدیم باهاش فکر نکرده بودم. ترسیده چنگی به دست اختر زدم و گفتم: بگو زری تب داره. اصلا بگو مریضیش واگیر داره. نمیخوام ببینمش. باشه؟ اصلا نزار بیا تو. اختر با قصه باشه‌ای گفت و بیرون رفت. صدای بحثش با سیاوش به گوشم میرسید.
اختر سعی می‌کرد مانع ورودش به اتاقم بشه. اما سیاوش میگفت برام مهم نیست که زری سرما خورده و میخوام ببینمش. طولی نکشید که سیاوش بیروز شد و تقی به در اتاق خورد و بدون اجازه‌ام وارد شد. با دیدن صورت رنگ پریدم اخ می‌کرد و جلو اومد. زری، خوبی؟ این چه حال و روزیه؟ دستمو به سمتش گرفتم تا مانع نزدیک شدنش بشم و گفتم جلو نیا، من اصلا حالم خوب نیست، بعد جوری سرما خوردم. بی توجه به حرفم نزدیک شد، کنارم زانو زد و دستش آروم روی پیشونی سرد و خیس عرقم گذاشت و گفت طبیب اومده بالای سرت؟ بغض کرده سری به نشونه نه تکون دادم. سیاوش با محبت پتو روی تنم کشید و گفت قربونت برم، به این حال و روز افتادی و طبیب تو رو ندیده، استراحت کن، من میرم همین الان یکی رو میارم بالا سرت. با محبت کلامش اشک توی چشمم جمع شد. چشم بستم تا چشمای خیس اشکم رو نبینه. سیاوش مکسی کرد و با نوک انگشت پشت دستمو نوازش کرد و گفت خواب بد دیدم زری، بین یه گله گرگ گرفتار شده بودی. هرچی سعی میکردم که بهت برسم و نجاتت بدم ازم دور و دورتر میشدی. مادرم گفت خواب بد رو برای آب روون تعریف کن و بعد به دلت راه نده، اما دلم آروم و قرار نداشت. گفتم تا زری رو نبینم آروم نمیشم. تو که خوبی زری، مگه نه؟ پتو رو روی سرم کشیدم و سرفه کردم تا حال بدم رو سیاوش نبینه. سیاوش بلافاصله از جا بلند شد و گفت همین الان میرم و با طبیب برمیگردم. اینو گفت و به سرعت از اتاقم بیرون رفت. حال من تعریفی نبود. اونقدر گریه کرده بودم که جونی به تنم نمونده بود. وقتی طبیب که مرد جوونی بود همراه بابا خان و سیاوش اومدم بالای سرم، چشم بستم و خودم رو به خواب زدم. طبیب دستی روی پیشونیم گذاشت و گفت بدنش خیلی سرده. دختر جان، بیدار شو معاینت کنم. بابا خان دستی به موهام کشید و با نگرانی گفت زری جان بابا، چشماتو باز کن. چشم باز کردم و آهسته سلام کردم. طبیب مشغول معاینم شد و کمی بعد با چهره‌ای در هم گفت عجیبه، نه گلوش چرک کرده نه گوشش، ولی ضربان قلبش به شدت بالاست. باید استراحت کنه و از اضطراب و هیجان به دور باشه. یکی دو روز دیگه اگه حالش خوب نشد دوباره خبرم کنید. سیاوش با نگرانی گفت طبیب دارو نمیدید؟ فعلا نه، انشاءالله با استراحت خوب میشه. ولی طبیب اشتباه میکرد. نه اون روز من نه حتی چند روز بعدش حال من بهتر نشد. غذا از گلوم پایین نمیرفت، خواب به چشمم نمیومد و به محض اینکه میخوابیدم کابوس اون شب کذایی رو میدیدم. بابا خان نگرانم بود و سیاوش اصرار داشت بریم شهر تا دکتر اونجا معاینم کنه، اما من میلی به رفتن نداشتم. دلم میخواست ساعتا تو اتاقم تنها باشم و گریه کنم. از طرفی باید هرچه زودتر نامزدیم رو با سیاوش به هم میزدم. دنبال دلیلی برای به هم زدن نامزدی بودم، اما سیاوش اونقدر با محبت بود که دلیلی برای کارم پیدا نمیکردم. توی هفته‌ای که حالم بد بود حتی یه روزم تنهام نذاشته بود. هر روز میومد و به اصرار منو از کنج تنهاییم بیرون میکشید و مجبورم میکرد ناهار رو تو جمع بخورم. حوریه میگفت این دخترم عین مادرشه. اونم همسن همین دخترش بود وقتی عروس نصرالله خان شد و از وقتی پاشو گذاشت تو این خونه همش تو خودش بود. همیشه در حال گریه و زاری بود و دلش نمیخواست تو جمع حاضر بشه. اختر اما برای اینکه حقیقت ماجرا برملا نشه مدام میگفت سری جانمو چش زدن. به بابا خان گفته بود سفره حضرت زهرا نصب کنه تا حال من بهتر بشه. بابا خانم به قول خودش دنیاش بود و تک دخترش، براش جونشم میداد. سفره و نظری که چیزی نبود، اما نه تلاشای سیاوش حال منو بهتر میکرد نه نظر بابا خانم. فقط گذر زمان بود که شاید میتونست بهم کمک کنه تا کمی با ماجرا کنار بیام. راستش روزای اول به کشتن خودم فکر کرده بودم، اما وقتی بابا خانم با غصه کنارم میشست، موهامو نوازش میکرد و میگفت طاقت دیدن ناراحتیت رو ندارم، دلم برای اون میسوخت و منصرف میشدم. یادمه 2 هفته از اون اتفاق گذشته بود و تازه کمی تونسته بودم با خودم کنار بیام. اون روز لب حوض وسط حیاط عمارت نشسته بودم و داشتم واسه مرغ و خروسا نون خوش رو کمی خیس میکردم که سر و کله سیاوش پیدا شد. کپکش خروس میخوند و حسابی سر حال بود. جواب سلامش رو دادم و خواستم به سمت مرغدونی برم که سیاوش صد راهم شد و گفت نمیخوای بدونی حال خوبم علتش چیه؟ بی‌حوصله سری تکون دادم. سیاوش لب حوض نشست و گفت آقام اومده با خان حرف زده، قرار عقد و عروسی رو بندازن جلو. ضربان قلبم بالا رفت. ظرف نون خیس خورده از دستم رها شد و افتاد تو حوض و خودم با قدمای لرزون به سمت اتاقم فرار کردم.
اگه سیاوش میفهمید من دختر نیستم، اگه میفهمید چه بلایی سرم آوردن، چی میشد؟ لابد توف میکرد تو صورتم بابت مخفی کاریم. باید همه چیزو به هم میزدم. باید با بابا خان حرف میزدم. سیاوش دوید دنبالم. در اتاق جلوی راهمو گرفت و با نگرانی گفت: تو چه تزری؟ این چه حال و روزیه؟ چرا 2 هفته است درست حرف نمیزنی؟ چرا اینقدر لاغر شدی؟ کسی اذیتت کرده؟ لب باز کردم تا حرفی بزنم. برای لحظه‌ای به سرم زد تا حقیقتو بگم چه بلایی سرم اومده. اما تا خواستم حرف بزنم، در خونه زده شد و صدای یالایی به گوشم رسید. به عقب برگشتم. مرد قد بلندی وارد حیاط شد که چشمای روشنش منو به یاد اون شب شوم مینداخت. با دیدنش لرزه بدی به جونم افتاد. مرد با وقاحت تمام ایستاده بود و سر زده بود تو چشمام. انگار یکی دست گذاشت روی گردنم و راه نفسمو بست. سیاوش با اخمای در هم گفت: با کی کار داری آقا؟ مگه اینجا طویله است که سرتو انداختی زیر اومدی داخل؟ مرد همونطور که خیره به صورت من بود گفت: با خان کار دارم. رفتم سر زمین، نبوده. خودش بود. همون صدا، همون چشما. اما تا اون روز این مردو تو ده ندیده بودم. چنگی به دیوار زدم. نفسم داشت بند می اومد. صداها تو سرم میچرخید. سایه ها نزدیک می شدن و راه نفسمو بند آورده بودن. زانوام که خم شد، تازه سیاوش متوجه حال خرابم شد. با همون حال بدم دیدم که مرد خم شد و چیزی تو باغچه فرو کرد و بعد تو چشم بر هم زدنی غیب شد. سیاوش با نگرانی زیر بازومو گرفت و بلندم کرد و اختر رو صدا زد. چنگی به گلوم زدم تا راه نفسم باز شه. اختر هراسون سمتم دوید و گفت: چی شد؟ حالش که خوب بود. سیاوش نگران گفت: خان کجاست؟ برم خبرش کنم بیاد ببریمش شهر. اما اختر هراسون گفت: طوری نیست. چشم خورده. حتما چشمش کردن. طبیب نمیخواد که. شما برو، من کمکش میکنم بره استراحت کنه. سیاوش کمی عقب کشید اما بیرون نرفت. اختر کمکم کرد برم تو اتاقم. رو تشکم که دراز کشیدم کمی راه نفسم باز شد. بازوی اختر رو گرفتم و نالیدم. خودش بود. اومده بود. اختر با گیجی گفت: کی خودش بود؟ براش ماجرا رو گفتم که اون مرد یه چیزی تو باغچه فرو کرد. اختر لیوان آبی رو به خوردم داد و گفت: میرم تو باغچه رو نگاه میکنم. فقط این مردی که تو میگی چش روشن و قد بلند، ما همچین آدمی تو ده نداریم. این چیزی که میگی قیافش بیشتر به عشایر میخوره. سیف الله رو میفرستم سرکی به اطراف بکشه. تو قصه نخور مادر. دردت به سرم. دیگه کسی جرئت نمیکنه اذیتت کنه. با گریه تو خودم جمع شدم. اختر رفت و کمی بعد با کاغذی برگشت داخل. کاغذ مچاله شده و خاکی بود. به سمتم گرفت و گفت: این تو باغچه بود. سری بازش کردم. نوشته روی کاغذ سربان قلبمو بالا برد: دختر خان، اگه کسی از حقیقت ماجرای اون شب چیزی بشنوه، به عزای بابا خانت میشینی. این مرد هر کی بود اونقدر ما رو میشناخت که میدونست من پدرم و بابا خان صدا میکنم. هر کسی بود میدونست بابا خان این ساعت از روز خونه نیست، که با خیال راحت اومده بود تو حیاط و با وقاحت نگاه میکرد. اختر سواد نداشت. متن کاغذو که براش خوندم هول برش داشت و گفت: عجب کافریه. ای خدا، این چه مصیبتی بود نصیبمون شد. میگم زری جانم، میخوای به بابا خانت بگی؟ سری تکون دادم و سمزمه کردم: باید همین کارو کنم، وگرنه دیگه توی این امارتم آرامش ندارم. این مرد هر کسی که هست باید بابا خانم پیداش کنه و قبل از اینکه فرصت کنه تهدیدشو عملی کنه به سزای کارش برسونتش. تو رو خدا برو سیاوشو دست به سر کن بفرستش بره. نمیخوام وقتی بابا خان برگشت اینجا باشه. بگو زری حال نداره، میخواد بخوابه. گفته کسی مزاحمم نشه. اختر باشه گفت و بیرون رفت و به هر سختی بود سیاوشو دست به سر کرد و فرستادش رفت. یه ساعت بعد در حالی که از بس گریه کرده بودم صدام گرفته بود، صدای فریاد احمد به گوشم رسید: سیف الله کجایی؟ یالا برو حکیم خبر کن. وحشت زده بیرون دویدم. احمد و محمود زیر بازوی بابا خانو گرفته بودن. پای راست بابا خان تیر خورده بود و خون می اومد. جیغی از ترس کشیدم و بی توجه به ضعفی کل بدنمو گرفته بود دویدم سمت بابا خان. رنگ به صورت نداشت و نای حرف زدنم نداشت. با گریه زیر بازوشو گرفتم و گفتم: بمیرم برات بابا خان. چی شده؟ داداش شما بگو چی شده؟ احمد اخمی کرد و گفت: هول نکن، سر و صدا هم به پا نکن. قرار نیست که کل آبادی با خبر بشن. سیف الله برای آوردن حکیم بیرون دوید. بابا خان رو هم برادرام کمک کردن و بردن تو نشیمن. حوریه میرفت و میومد و با حسابانیشو نفرین میکرد.
منم که گریم بند نمی اومد و از کنار بابا خانم تکون نمی خوردم. احمد با عصبانیت گفت هر کی بوده از در عمارت دنبالمون افتاده. رفته بودیم سمت کوه. قرار شکار رو بدون برنامه ریخته بودیم. من یه سایه بین درخت‌ها دیدم. تا خواستم برم و ببینم کیه، یه دفعه صدای تیری بلند شد و پشتبندش صدای فریاد آقا جون اومد. معلوم نیست کدوم بی‌شرفی کمر به نابودی ما بسته. بابا خان ناله‌ای از درد کرد و گفت نعمت زده. جز رفیق 40 سالم کی میتونه همچین غلطی بکنه؟ حرف بابا خانم تموم نشده بود که سیف الله با طبیب برگشت. ما رو از اتاق بیرون کرد و خودش مشغول کارش شد. با گریه روی پله ها نشستم. حوریه با خش لگدی به ساق پام زد و گفت از وقتی اون مادر افریتت پاشو گذاشت تو زندگی ما، بدشانسی پشت بدشانسی. درست یه هفته بعد عقدشون بود که نصف حیوانای طویل مریض شدن و تلف شدن. بعد بچه‌م احمد از اسب افتاد. بعدم بدبیاری پشت بدبیاری. الان سال هاست که آب خوش از گلومون پایین نرفته. اینا همش از پا قدم نسل مادرت بود. با غصه تو خودم جمع شدم. حوصله کلکل کردن با حوریه رو نداشتم. همش دعا می‌کردم بابا خان حالش هرچه زودتر خوب بشه. اونقدر غصه اونو خورده بودم که درد خودم یادم رفته بود. 1 ساعتی طول کشید تا کار طبیب تموم شد و با اخمایی در هم بیرون اومد. دویدم جلو و حال بابا خانو پرسیدم. احمد چشخوره‌ای رفت و گفت حالش خوبه. برو تو اتاق تو، اونقدر تو دست و پا نباش. نصف غصه بابا خان بابت توئه. طبیب که همراه سیف الله بیرون رفت با غصه گفتم مگه من چی کار کردم داداش؟ احمد با غیظ گفت کسی که داره بابا خانو تهدید میکنه گفته دختر تو. به اینجا که رسید مکث کرد و بعد از چند لحظه ادامه داد همون شبی که گفتن زمین آتیش گرفته. تو یک کاغذ نوشته بودن که تو رو یعنی کسی خواسته ناموس ما رو لکه‌دار کنه سری. میفهمی چی میگم؟ بابا خان از غصه تو و حال روز شب و روز نداره. اشک نشست تو چشمم. احمد اخمی کرد و گفت چرا گریه میکنی زری؟ نکنه حرفاشون راست باشه. هان منو نگاه کن. به خدا قسم بفهمم کسی انگشتش بهت خورده و تو خفه خون گرفتی، اول خون تو رو میریزم بعد خون اون بیناموسو. ترسیدم و گفتم نه داداش، هرچی گفتن دروغ محضه. این حرفا از کجا در اومده؟ احمد با شک و تردید نگاهش رو ازم گرفت و از عمارت بیرون زد. با رفتنش بام سوز شد و روی زمین نشستم. چطور میتونستم بهش بگم چه بلایی سرم آورده؟ وقتی جلو همچین حرفی بهم میزد مگه جرأت میکردم حقیقتو بگم؟ تازه کی باورش میشد یکی شبونه منو از عمارت خان بدزده و همچین بلایی سرم بیاره؟ با خودم گفتم این حقیقت باید تا ابد پنهون بمونه. تهش چی میشد؟ اصلا نامزدیم و با سیاوش به هم میزدم و تا ابدم شوهر نمیکردم تا کسی نفهمه دختر خان دست خورده یکی دیگه است. اینجوری لااقل آبروی بابا خانم حفظ میشد. با غصه راهی اتاق بابا خان شدم. چشماش بسته بود و پیشونی شرخ کرده بود. کنارش که نشستم دیگه اختیار اشکام دست خودم نبود. دست سردشو گرفتم و کنارش دراز کشیدم. گریه میکردم و به این فکر میکردم که پشت این ماجراها کیه؟ اون مردی که شب آتیش سوزی همراه نعمت بود کی بود؟ که نه صداش آشنا بود و نه تا به حال دیده بودمش. بابا خان تکونی خورد و چشماشو باز کرد. با دیدن من لبخند محوی روی لباش نشست و دستی به موهام کشید و آروم گفت چرا گریه میکنی دختر؟ مگه بابا خانت مرده؟ حقیقم شدیدتر شد و بین گریه هم گفتم نگید این حرفا. سری پیش مرگتون بشه. دارم دق میکنم بابا خان. اگه بلایی سرتون میومد من بی کس و کار میشدم. بابا خان دستی به روم کشید و با صدای بیجونی گفت تنت سلامت باشه دخترم. هر آدمی پیمونه عمری داره که اگه سر بیاد همین تیر تو پا خلاصش میکنه. اما اگه هنوز موعدش نباشه این تیر حتی اگه به سرشم میخورد زنده میمون. کمی ازش فاصله گرفتم و لیوان شربتی به دستش دادم. بابا خان دستمو پس زد و گفت سری بابا یه سوال ازت میپرسم. تو رو به روح مادرت قسمت میدم راستش رو به من بگو. با ترس نگاش کردم. میتونستم حدس بزنم سوالش چیه. بابا خان با احتیاط گفت تو این مدت کسی تو رو اذیت نکرده؟ کسی سد راهت نشده؟ یا اینکه کسی بخواد به دست رازی کنه؟ سرمو انداختم پایین. لب گزیدم و سکوت کردم. صدایی تو سرم میگفت حقیقتو بگو و خودتو خلاص کن. میبینی که بابا خانت پشتته. اما گفتن همچین حرفی تو هر شرایطی، خصوصا تو اون دور زمانه، اصلا ساده نبود.
شک نداشتم قلب ضعیف بابا خان با شنیدن حقیقت ماجرا دوام نمیاره. واسه همین زمزمه کردم: چی باعث شده همچین سوالی بپرسید بابا خان؟ کسی حرفی زده؟ خیره شد به سقف اتاق و با غصه گفت: هر روز یه نوشته به دستم میرسه. یکی داره آروم آروم داغونم میکنه. مدام از تو میگن زری. از تک دختر خان که بی آبرو شده و سکوت کرده. برخلاف میل باطنیم گفتم: نه بابا خان، کی جرأت میکنه به تک دختر خان نگاه چپ بندازه؟ هر کی هرچی گفته و نوشته مهمله. بابا خان نفس راحتی کشید و چشم رو هم گذاشت. خیلی خستم زری. میخوام یکم استراحت کنم. سری تکون دادم و تنهاش گذاشتم و به سمت اتاقم رفتم. اون ماجرا باعث شد سیاوش تا مدتی حرف از ازدواج نزنه. البته که مدام میرفت و میومد و در تلاش بود علت بی‌توجهی و سکوت منو بفهمه. اما من جوابی واسه سوالاش نداشتم و مدام دست به سرش میکردم. بابا خان که بهتر شد، سیاوش دوباره بحث و کشون به عقد و عروسی. میگفت دیگه طاقت دوریمو نداره و دلش میخواد زودتر دستمو بگیره و بشم خانم خونش. اونقدر قشنگ حرف میزد که انگار از تو دل قصه ها بیرون اومده بود و جلوم نشسته بود تا زری بیچاره رو روز به روز عاشق‌تر کنه. دوستش داشتم. اونقدر دوستش داشتم که میخواستم از خودم برنجونمش تا ازم دور بشه و ننگ روی پیشونیمو به خونه اون نبرم. بابا خان تازه تونسته بود بدون عصا راه بره که سیاوش این بار جدی‌تر وارد عمل شد و همراه پدرش اومد خونمون تا تاریخ عقد و عروسی رو تعیین کنن. بابا خان که با تاریخ 2 هفته بعد موافقت کرد، فهمیدم اگه دست نجنبونم آبروم میره. خودمو تو اتاقم حبس کرده بودم. نه برای نهار و شام بیرون می اومدم، نه با کسی حرف می زدم. بابا خانم که پیگیر شده بود، حوریه گفته بود شرم و حیای دخترونش نمیذاره تو این شرایط چشم به چشم آقاش بیفته. اما بابا خان انگار فهمیده بود درد من چیز دیگه ایه. چون درست 10 روز قبل از مراسم عقد و عروسی بود که اومد تو اتاقم تا ببینه دخترش چرا تارک دنیا شده. پتو رو پیچیده بودم دورم و داشتم بی هدف کتابی رو ورق می زدم که بابا خان اومد تو اتاقم. نیمخیز شدم تا به احترامش از جا بلند شم. اما بابا خان اشاره کرد تا بشینم. خودش هم نشست لبه اتاقچه و خیره شد به حیاط. کمی بعد بالاخره به حرف اومد. اولین باری که مادرت خدا بیامرز دیدم برای اسب‌سواری رفته بودم. درست یادمه نزدیک چادر عشایر ایستاده بود و داشت مشک میزد. صدای سم اسبو که شنید به عقب برگشت. چشماشو که دیدم دل و دینمو از دست دادم. زن داشتم. 3 تا پسر داشتم. اما دلباخته یه دختری شده بودم که خانواده‌اش از خداشون بود بدنش به خانه آبادی. ته دلم میدونستم مادرت راضی به این وصلت نیست. حتی میدونستم دلش جای دیگه ای گیره. هرچند نمیدونستم گیره کی. اما نتونستم ازش بگذرم. اونقدر خودخواه بودم که گلنسا رو فقط برای خودم میخواستم. مادرت حالش خوب نبود. جز موقع تولد تو هیچ وقت ندیدم از ته دل بخنده یا چشماش از شادی برق بزنه. منم دیگه رسیده بودم به اونی که میخواستم و انگار دیگه واسه مهم نبود زنی که عاشقش بودم تو زندگی با من شاد نیست. اون موقع‌ها خودم رو گول میزدم. میگفتم لابد قصه‌اش بابت داشتن هووه. اما نه. گلنسا از چیز دیگه‌ای دلخور بود که هیچ وقت نفهمیدم. مرگ ناگهانیش ضربه بدی به من زد. جوری که تا مدت‌ها نه با کسی حرف میزدم، نه دوست داشتم کسی رو ببینم. اما وقتی کمی حالم رو به راه شد به خودم قول دادم تا از تنها یادگارش به خوبی مراقبت کنم. اما نتونستم زری. حال و روز این روزای تو رو که میبینم به یاد حال و روز مادرت میافتم. میترسم تو رو هم عین اون از دست بدم. حرف بزن زری. سکوت و کناره‌گیری تو از سر شرم و حیا نیست. درد تو چیز دیگه ایه بابا. باید حرف میزدم. شاید این آخرین فرصتم بود. گلویی تازه کردم و گفتم بابا خان من نمیخوام زن سیاوش بشم. بابا خان با تعجب گفت چی؟ تو خودت قبولش کردی؟ من که اجبارت نکرده بودم. گفتم درسته بابا خان. اما این مدت که میرفت و میومد فهمیدم دوستش ندارم. بعدم من طاقت دوری از شما رو ندارم. نمیتونم برم شهر زندگی کنم. بابا خان یهو جدی شد و اخم کرد و گفت این پسر چند ماه به این خونه رفت و آمد داره. همه ی اهل آبادی میدونن داماد منه. خودشم به شدت مشتاق این ازدواجه. چی شده زری؟ راستشو بهم بگو. این بهانه‌های الکی رو هم واسه من نیار. رو گرفتم ازش و گفتم راستش همینه بابا خان. من روز اول که جواب مثبت دادم نمیشناختمش. الان که مدتی باهاش حرف زدم فهمیدم این مرد به درد زندگی با من نمیخوره. عیب و ایرادش چیه هان؟
نمیشه که امروز بگی میخوام فردا پشیمون بشی. پس آبرو و حیثیتمون چی؟ درست آینده تو مهمه، اما من روز اول تو رو وارد خواستگاریت کردم. برعکس تمام مردای این روستا و آبادی‌های اطراف اجازه دادم خودت تصمیم بگیری. اشک نشست روی گونم و گفتم ای و ایرادو من دارم که نمیتونم با یه پسر شهری زندگی کنم. توقعات من از زندگی با اون فرق داره. فرهنگی که من توش بزرگ شدم با اون فرق میکنه. تو رو خدا بابا خان این مراسمو به هم بزنید. تو رو روح مادرم منو مجبور نکنی زن کسی بشم که علاقه‌ای بهش ندارم. بابا خان به شدت عصبی و کلافه بود و میگفت اگه از روز اول نمیدونستی این بچه شهریه. خیلی هم تلاش کرد حقیقت ماجرا رو از زیر زبونم بکشه، اما من نمیخواستم حرفی بزنم. و در نهایت بابا خان که دید من قانع نمیشم از جا بلند شد و گفت روزی که مادرت داشت نفسای آخرشو میکشید ازم قول گرفت هیچ وقت دخترشو مجبور نکنم با مردی که دوستش نداره ازدواج کنه. نمیخواست دخترش به سرنوشت خودش دچار بشه. حیف که بهش قول دادم و نمیخوام پارو قول قرارم بذارم. واسه همینم قبول میکنم. اگه تو میگی نه منم خبر میفرستم که قید مراسم عقد و عروسی رو بزنن و دیگه این اطراف پیداشون نشه. فکر نمی‌کردم بابا خانم همچین کاری بکنه، اما واقعا این کارو کرد. این کار کم کاری نبود. پای آبروش وسط بود، اما به خاطر من قید آبروشو هم زد و خبر فرستاد به خانواده سیاوش و گفت پشیمون شدیم از وصلت با شما و دیگه نمیخوایم پسرتون رو اطراف دخترمون ببینیم. اوایل فکر می‌کردم سیاوش واقعا رفته و دیگه پشت سرش هم نگاه نکرده. راستش دلگیر بودم ازش. فکر نمی‌کردم به این سادگی ازم بگذره. با خودم میگفتم حداقل تلاش میکنه تا یه بار با هم حرف بزنه یا لااقل دلیل جواب ردمو بفهمه. اما هفته ها میگذشت و هیچ خبری از سیاوش نبود. زمستون داشت شروع میشد و من هر وقت فرصت پیدا میکردم سرگرم کتابای درسی سال قبلم بودم. دیگه نمیتونستم برم مدرسه، چون تو مدرسه آبادی ما فقط تا کلاس 9 رو داشتیم. بابا خانم بعد از اون جریان دیگه دلش راضی نمیشد منو بفرسته شهر. میگفت تا همینجا هم که خوندی بسه. منم دیگه دل و دماغی برای درس خوندن نداشتم. حتی دل و دماغ زندگی کردنم نداشتم. عین مرده متحرکی بودم که به زور راه میرفتم، به زور غذا میخوردم و به زور میخندیدم تا دل بابا خانم آروم بگیره که دخترش حالش خوبه. ولی حالم اصلا خوب نبود. زندگی تباه شده میدونستم و کابوس ها دست از سرم بر نمیداشتن. یادم اون روز بارون شدیدی اومده بود. مدت زیادی بود اجازه نداشتم از خونه بیرون برم. احمد میگفت بابا خان زیادی احتیاط میکنه، اما بابا خانم هنوز از نامه هایی که به دستش میرسید میترسید و میگفت احتیاط شرط عقله. حالا به جز سیف‌الله 2-3 تا مرد دیگه همیشه اطراف خونه پرسه میزدن و یه جورایی نگهبان عمارت بودن. اون روز دخترم هم اومده بود عمارت. وقتی با هم تنها شدیم یه سیب از جامیبه‌ای برداشت و گفت سری تو میدونی سیاوش بعد از به هم خوردن نامزدیتون چند بار دیگه اومده ده؟ بی تفاوت شونه‌ای بالا انداختم و گفتم بعید میدونم اومده باشه. انگار منتظر بود جواب رد بشنوه. دیگه رفت و پشت سرشم نگاه نکرد که یهو دخترم هم گفت اشتباه میکنی. دیروز خودم دیدمش. رفته بودیم با دخترها سمت چاه. از دور دیدمش لاغر شده بود. ما رو که دید سری اومد جلو سراغ تو رو گرفت. گفت چند بار تا در خونه اومده اما آدمای خان نذاشتن حتی به در خونه نزدیک بشه. مرد گنده کم مونده بود گریش بگیره. التماس کرد گفت میخوام با زری حرف بزنم. ببینم چرا جواب رد داده به من. میگفت 2 ماه اینجاست و تو چادر عشایر میخوابه. میگفت تا جواب ازت نگیره هیچ جا نمیره. تعجب کردم. هیجان زده شده بودم. از اینکه سیاوش فراموشم نکرده بود یه جورایی ته دلم خوشحال بودم. سمیه که لبخند محومو دید گفت زری تو که از چشمات مشخصه هنوزم دوستش داری. پس چرا جواب رد دادی بهش؟ نصف دخترای این ده آرزوشون بود این جوون یه گوشه چشم بهشون بندازه. ولی اون تو رو انتخاب کرده بود. دردت چیه زری؟ اشک نشست توی چشمم. سمیه که گریه‌مو دید رو به روم زانو زد و گفت زری خودت میدونی واسم عین خواهری. بهم بگو چی شده؟ درد تو چیه؟ چرا اینقدر پریشون احوالی؟ دیگه نتونستم طاقت بیارم. باید دردمو به یکی میگفتم. یکی از جنس خودم که بفهمه چی میگم و چی میکشم از این درد. با گریه همه چیزو برای سمیه تعریف کردم. میدونستم دهنش قرصه. همبازی بچگیام بود. مدتی به خاطر اختلاف بابا خان با پدرش رابطمون کم شده بود. اما عمه دوباره رابطه رو از سر گرفته بود. سمیه مات و مبهوت مونده بود. چند دقیقه سکوت کرد و بعد با صدای خفه‌ای گفت چی میگی زری؟ مگه میشه؟
چرا داد نزدی؟ چرا همون موقع که چند نفر اومدن تو کوچه کمک نخواستی؟ حقیق کنان گفتم ترسیدم سمیه. تهدیدم کرده بود که بابا خانم میکشن. سمیه با گیجی گفت کی باور میکنه زری؟ کی همچین ماجرایی رو باور میکنه؟ با پای خودت رفتی و با پای خودت برگشتی؟ به هر کی بگی میگه لابد از خدات بوده بری. با بغض گفتم واسه همین نام زدیم و به هم زدم، وگرنه جونم بود و سیاوش. اندازه جونم میخواستمش. بس که با محبت بود، بس که خوب بود. الانم فکر میکردم تا گفتم نه ول کرده و رفته. نمیدونستم مونده تا منو ببینه. سمیه نگاهش ازم گرفت و گفت نمیدونم چی بهت بگم زری. سیاوش اصرار به دیدنت داره، اما چیزی که مشخصه این رابطه به سرانجام نمیرسه. کدوم مردی میتونه قبول کنه همچین عیبی رو؟ تازه با ماجرایی که تو تعریف کردی بیان از خونه خودتون بدزدنت. هیچ کس هم نفهمه. چند ساعتم نباشی و هیچ کسی خبردار نشه از من میشنوی قید سیاوش رو بزن. منم فردا میرم بهش میگم اصلا زری یکی دیگر رو میخواسته واسه همین جواب رد داده. با گیجی گفتم نمیدونم، شاید اگه بفهم مقصر نبودم. حرفمو قطع کرد و با اطمینان گفت هیچ کس باور نمیکنه زری، مخصوصا مردی که دوستت داره. چطور غیرتش قبول کنه که نامزدش دست خورده یکی دیگه باشه؟ جمع شدم تو خودم و حرف آخرمو به زور از گلوم بیرون دادم و گفتم پس برو بهش بگو زری یکی دیگر رو میخواد. بگو منتظره طرف کار و بارش جور بشه و بیاد خواستگاریش. یه جوری بگو که از من بیزار بشه، که دل بکنه و از این روستا بره دنبال زندگی خودش. سمیه باشه‌ای گفت و به هم اطمینان داد که این کار بهترین کار ممکنه. از اتاقم بیرون رفت. گریم شدت گرفت. ته مونده امیدم از دست داده بودم و مردی که دلم میخواست زندگیمو باهاش بسازم با دستای خودم رونده بودم. روزها و هفته‌ها از پی هم میگذشت و شرایط من هیچ تغییری نمیکرد. بابا خان اصرار داشت با یکی از خواستگارام ازدواج کنم، اما من هر بار بهانه‌ای برای رد کردن خواستگارای جور با جورم پیدا میکردم. میدونستم تا ابد نمیتونم جواب رد بدم، مخصوصا که احمد مدام زیر گوش بابا خان میخون که بهتره زری رو زودتر شوهر بدیم. میگفت هم سن و سال زری دارم بچه بزرگ میکنن. زری هم که درسشو خونده و بیکار نشسته تو خونه، دیگه وقتش شوهر کنه و واسه خودش زندگی تشکیل بده. میدونستم این حرفاش بیشترش حرفای هوری مادرشه که از زبون احمد به گوش آقام میرسونه. و همین حرفای احمد بود که بابا خان رو ترغیب میکرد منو شوهر بده. هر بار خواستگاری در خونه رو میزد من عزا میگرفتم و بحثای ریز و درشت خونه شروع میشد. هر بار یه بهونه. یه بار از قیافه خواستگارم ایراد میگرفتم، یه بار از حرف خانواده‌اش، یه بار از دور بودن محل زندگیشونو. وقتی هیچ بهانه‌ای نداشتم میزدم زیر گریه و میگفتم یادتون نره چه قولی به مادرم دادید. قول دادید منو به زور شوهر ندید و بابا خانم معمولاً تو این مرحله کوتاه میومد. اما شک نداشتم کنترل اوضاع بالاخره از دستم خارج میشه و روزی مجبور میشم سر سفره عقد با یکی از همین خواستگارا بشینم. گاهی پشیمون میشدم از رد کردن سیاوش. با خودم میگفتم بالاخره سیاوش تو شهر بزرگ شده بود، امروزی تر بود و میتونستم قبل از عقد بهش بگم چه بلایی سرم اومده. از کجا معلوم؟ شاید وقتی میفهمید من بیگناه بودم چشمی بس رو عیبی که داشتم و مردونه پام میستاد. اما دیگه هیچ خبری از سیاوش نداشتم. درست 1 سال بعد از اون اتفاق شوم بود که اون خبر ناگوار بهم رسید. یادم تو حیاط عمارت نشسته بودم و داشتم به اختر کمک میکردم تا گوجه های خشک شده رو از روی پارچه سفید نخی که روی ایوون انداخته بود جمع کنه که در خونه زده شد و همیرا وارد حیاط شد. برخلاف سمیه که از بچگی با هم صمیمی بودیم، همیرا هیچ وقت چشم دیدنمو نداشت، مخصوصا که میدید بابا خان چقدر به من بها میده و یه جورایی بهم حسادت میکرد. همیرا چند ماهی بود با پسرموش عقد کرده بود و قرار بود به زودی مراسم عروسیشون برگزار بشه. سلام بلندی کرد و گفت ننم منو فرستاده که دعوتتون کنم واسه مراسم عقد کنون سمیه. سینی گوجه رو از دست اختر گرفتم و گفتم مبارکش باشه. دیگه خیلی وقت بود نامزد مونده بودن. همیرا خندید و گفت نامزد؟ او 6 ماه بیشتر مراسمش با نامزدش به هم خورده. برادر نامزدش که اومد خواستگاری و من جواب رد دادم بینشون شکراب شد. آقامم دید اینا سر همچین موضوعی دارن بامبول در میارن و سمیه رو اذیت میکنن، نشون رو پس فرستاد. مگه خان بهتون نگفته؟ تقدیر و سرنوشتش این بود که شهرنشین بشه. اونقدر اون مدت درگیر بدبختیام بودم و آقا جونم هم درگیر بود که حتی اگه این موضوع رو هم گفته باشه
من یکی یادم نمی اومد. با تعجب گفتم شهرنشین، منظورت چیه؟ با بدجنسی نگام کرد و گفت سمیه قراره با سیاوش عقد کنه دیگه. فکر کردم میدونی. آخه بابا خانت خبر داشت. یعنی فکر کنم همه خبر داشتن. دیگه هیچی نمیشنیدم. فقط چهره مهربون سیاوش جلوی چشمم بود. صداش وقتی زری جانم صدام میکرد. لبخندی که عاشقش بودم. سرم گیج رفت. چنگی به بازوی اختر زدم تا مانع افتادنم بشم. سینی گوجه از دستم افتاد و صدای بدی بلند شد. همیرا خندید و گفت وا زری، یه جوری به هم ریختی انگار اون نامزدی رو به هم زده، نه تو. خیره شدم به اختر. اون علت جواب رد من رو میدونست جونم بود و سیاوش. اشکی روی گونه اختر نشست. زیر بازومو گرفت و زمزمه کرد قوی باش زری جانم، جمع کن خودتو، نذار دشمن شاد بشی. از جون دادنم سخت‌تر بود. اما اختر راست میگفت. نباید همیرا شکستم و میدید. قد راست کردم و ایستادم. نفس عمیقی کشیدم و با خودم گفتم تو دختر خانی زری، باید قوی باشی. گلویی صاف کردم و به سردی گفتم البته که من نامزدی رو به هم زدم. هر کی ندونه سمیه خوب میدونه سیاوش چند ماه توی ده مون تا علت به هم زدن نامزدی رو بفهمه. اما علت این رو نمیفهمم که سمیه چرا اینقدر خودش رو کوچیک و بی‌ارزش شمرده که با نامزد سابق من میخواد عقد کنه. با مردی که خودشم میدونه عاشق من بوده و هست. از درون داشتم داغون میشدم. اما باید جوری حرف میزدم تا کمی داغ دلم آروم بگیره. همیرا خم شد و همونطور که به اختر کمک میکرد تا گوجه های خشک جمع کنه با تمسخر گفت خدا از دلت بشنوه. یه جوری رنگت پریده، من فکر کردم اونی که هنوز عاشق تویی. نگران سمیه هم نباش. خوب بلده چطور نظر یه مردو به خودش جلب کنه. همیرا هنوز ایستاده بود اما من دیگه توان ایستادن و قوی بودن رو نداشتم. با قدمای سوس به سمت اتاقم رفتم. درو بستم و روی زمین نشستم و خیره شدم به دست گل وحشی که یادگار سیاوش بود. خشکش کرده بودم و تو تاقچه گذاشته بودمش. دلم میخواست جیغ بزنم، فریاد بزنم، اعتراض کنم به خدایی که انگار امتحاناش تمومی نداشت. تو خودم جمع شدم و به این فکر کردم که سمیه از کی چشمش سیاوش رو گرفته. لابد از همون موقعی که سیاوش سد راهش شده بود تا علت جواب رد منو بشنوه. قصه خوردن و گریه کردن دردی رو از من دوا نمی‌کرد. مراسم عقد سمیه بود و من باید قوی می بودم و توی مراسم شرکت می‌کردم. روزا و شبای زیادی رو برای عشق از دست رفتم عزا گرفته بودم و دیگه بس بود قصه خوردن. با خودم گفتم تو خودت نامزدی رو به هم زدی زری. به هر حال سیاوش بالاخره نامزد می‌کرد. حالا چه فرقی می‌کرد نامزدش سمیه باشه یا یه غریبه؟ به خودم دلداری می‌دادم تا کمی دل ناآرومم آروم بگیره. مراسم عقد سمیه توی یکی از آخرین روزای تابستون بود. بابا خان با شک و تردید نگام می‌کرد. انگار از حال زارم فهمیده بود دلگیرم از عقد سمیه و سیاوش. پیراهن سبز رنگ بلندی پوشیدم و موهای بلندم و بافتم و پشت سرم انداختم و بعد از مدت‌ها همراه بابا خان و حوریه و برادرام از خونه بیرون زدیم. قرار بود مراسم عقد تو خونه عمم برگزار بشه و من از همون لحظه داشتم دق می‌کردم بابت دیدن سیاوش. وارد حیاط خونه عمه که شدیم از دور چشمم به سیاوش افتاد. بغض بدی گلومو گرفته بود اما مدام تو دلم به خودم تشر می‌زدم که قوی باشم و اجازه ندم کسی شکستنم رو ببینه. سیاوشم انگار سنگینی نگاهمو حس کرد که سرشو بالا گرفت و چش تو چش شد باهام. سری نگاهمو ازش گرفتم و همراه حوریه به سمت مجلس زنونه رفتم. صدای ضعیف سیاوش اما به گوشم رسید که آهسته اسممو صدا زد. عاقد خطبه عقدشونو میخوند و من خدا رو شکر میکردم که سیاوش تو مجلس مردونه نشسته و نمیبینمش. نگاه پرهرسمو به سمیه دوختم، به دختر عمه‌ای که برام عین خواهر بود اما به هم نارو زده بود. سمیه که بعد از 3 بار جواب بله رو داد انگار یکی داغ گذاشت روی قلبم. هیچکس حالمو درک نمیکرد. عین مرغ سرکنده بودم و یه جا آروم و قرار نداشتم. خم شدم و زیر گوش حوریه گفتم من میرم مسترا. بعدم از جام بلند شدم و بی توجه به نگاه خیره سمیه از سالن خونه‌شون بیرون زدم. انگار راه نفسم بند شده بود. به سمت حیاط پشتی خونه دویدم. در حیاطو بستم و روی زمین گلی نشستم و زدم زیر گریه. با خودم گفتم اگه اون نامرد این بلا رو سرم نیاورده بود الان به جای سمیه تو بله میگفتی به سیاوش. الان تو محرم مردی میشدی که عشق از چشماش میشد خوند. حقیقم رو تو گلو خفه کردم. خواستم از زمین بلند شم که صدای گرفته ی سیاوش به گوشم رسید. زری، واسه چی نامزدی رو به هم زدی؟ با چشمای خیس از اشکم نگاهش کردم.
لاغر شده بود. موهای سرش تک و توک سفید شده بود و خط اخمی روی پیشونیش بود. انگار 10 سال از اولین باری که زیر درخت دیده بودمش گذشته بود. بی اختیار جلوی روم با 2 زانو سقوط کرد و گفت: بهم نگو دوستم نداشتی. نگو یکی دیگر رو میخواستی، چون باورم نمیشه. چون اگه یکی دیگر رو میخواستی الان اینجا زانوی غم بغل نمیگرفتی و گریه کنی. دردت چی بود زری؟ من اونقدر از نظرت بی ارزش بودم که حتی لایق یه توضیحم نبودم. سکوتم که طولانی شد. سیاوش با حال خراب گفت: من 4 ماه تموم رفتم و اومدم تا حتی اگه شده برای 1 دقیقه ببینمت و ازت بپرسم چرا نامزدی رو به هم زدی. نذاشتم ببینمت زری. نه آقات گذاشت نه برادرات. ولی دست نکشیدم. اونقدر اطراف عمارتتون پرسه زدم بلکه ببینمت. وقتی سمیه آب پاکی رو روی دستم ریخت و گفت یکی دیگر رو میخوای، نابود شدم زری. گفتم مگه میشه زری که با عشق نگام میکرد یکی دیگر رو دوست داشته باشه؟ با من حرف بزن. بگو واسه چی منو از خودت روندی؟ صدایی توی سرم میگفت بلند شو بهش بگو سمیه دروغ گفته. کاری کن تا همین امروز عقدشون به هم بخوره. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. تا سمیه هم حساب کار دستش بیاد که نارو زدم به زری تاوان سختی به دنبال داره. اما من این سمیه نبودم. من آزارم به مورچه هم نمیرسید. چطور میتونستم زندگی دخترمو خراب کنم؟ از جا بلند شدم و اشکمو پاک کردم و به سردی گفتم هرچی بهت گفتن راست بود. من یکی دیگر رو دوست دارم. الانم اگه دیدی دارم گریه میکنم، خیال ورد نداره که به خاطر تو بوده. گریه من به خاطر دلتنگی واسه مردیه که دوستش دارم. پوزخندی زد و گفت عین روز برام روشنه که داری بهم دروغ میگی. میتونم قسم بخورم پای هیچ مرد دیگه‌ای وسط نیست. ولی وقتی خودت نمیخوای حرفی بزنی منم اصراری نمیکنم. یعنی بیشتر از این خودمو کوچیک نمیکنم. فقط اینو یادت نره زری. هیچ وقت نمیبخشمت. در حیاط رو که پشت سرش بست اشک دوباره صورتمو خیس کرد. رفتم ته حیاط. صورتمو شستم و با گوشه 4 قدم پاکش کردم و وارد حیاط اصلی شدم. صدای دف و دست زدن و خوندن زنا می اومد. لبخند تلخی زدم و وارد سالن شدم. سمیه نگران نگام کرد. با خودم گفتم شاید تقاصی که سمیه باید بده همین باشه. تقاص سمیه ترسش بود. ترسی که بابت عشق سیاوش نسبت به من داشت. سخت بود کنار اومدم با مردی که قبل از خودش عاشق دختر دیگه‌ای بوده. نگاه تلخی بهش انداختم و با فاصله ازش نشستم و تو دلم گفتم تمام شد زری. دیگه حتی حق نداری تو خیالت به سیاوش فکر کنی. روزای زیادی طول کشید تا بتونم با این قضیه کنار بیام. به قول اختر از دل برود هر آنکه از دیده برفت. وقتی سیاوش و سمیه بدون گرفتن مراسم عروسی زندگی مشترکشون رو شروع کردن و رفتن شهر، منم کم کم با قضیه کنار اومدم. یعنی چاره دیگه‌ای جز کنار اومدن نداشتم. آبان ماه به نیمه رسیده بود و خواستگار خوبی برام پیدا شده بود. وحید پسرخاله پدرم بود. هیچ عیب و ایرادی نمیتونستم روش بذارم. سالها قبل رفته بود تهران و طبیب شده بود و به خواست خودش 3 ماهی بود که کارش رو توی ده شروع کرده بود. میگفت تا وقتی هم ولایتی‌های خودم بهم نیاز دارن چرا برم برای غریبه‌ها کار کنم. مادرش کوچکترین خاله پدرم بود و بابا خان اونو عین مادرش دوست داشت. جوری که واسه اولین بار بدون اینکه حرفی به من بزنه قرار خواستگاری رو گذاشت. وقتی حوریه بهم گفت برای شب حاضر شم فهمیدم این بار قضیه جدی‌تر از این حرفاست و من حاله که بتونم عیب و ایرادی از پزشک جدید ده پیدا کنم. اختر سینی چای رو ریخت و به دستم داد. با نگرانی گفتم چی کار کنم؟ این بار چطور جواب رد بدم اختر؟ اختر سردرگم سری تکون داد و گفت چی بگم خانم؟ اشتباهو روز اول کردید که دست رد به سینه آقا سیاوش زدید. هرچی نباشه اون شهر زندگی کرده بود. کمتر رو این جور چیزا تعصب داشت. حالا هم همه چیزو بسپارید به خدا. نمیتونید با سرنوشت بجنگید. آهی کشیدم و به سمت سالن رفتم. درو که باز کردم چشمم به خاله بابا خان افتاد. زن قد بلندی بود، درست همسن بابا خان. شوهرش اهل ده دیگه‌ای بود و بعد از ازدواجش از ده رفته بود. اما پسرش برای کار ده خودمونو ترجیح داده بود به ده پدری. خاله مینا به محض دیدنم از جا بلند شد و دست دور گردنم انداخت و صورتمو بوسید و گفت الهی قربونت برم عروس قشنگم. ماشاءالله عین مادرت خانوم قشنگی. حوریه از اون پشت ادایی در آورد
و معلوم بود حسابی حرصش گرفته. کنار خاله مینا نشستم و زیر چشمی نگاهی به پسرش انداختم. قد متوسطی داشت و هیکلی بود. هیچ عیب و ایرادی نداشت که بتونم ردش کنم. انگار سنگینی نگاهمو حس کرد که سرشو بالا گرفت و خیره شد تو صورتم. از اضطراب کل تنم عرق کرده بود. خاله سری مجلس رو دست گرفت و گفت: به خدا روزی که وحید گفت چشمش دختر خانو گرفته انگار دنیا رو بهم دادن. گفتم کی بهتر از زری جانم؟ خدا رو شکر دیده و شناخته شده است. تک دختر خواهرزادمه. مگه میشه راضی نباشم؟ بعدم انگار که ما جواب مثبت رو بهشون دادیم، رو به بابا خان گفت: